أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. در جریان سیدنا یوسف علیه السلام اونچه که در آیات گذشته خوانده شد این بود که بعد از اینکه زن عزیز مصر به مرادش نرسید، به هدفش نرسید و یوسف را برعکس متهم کرد و بقیه زنان مصر همچنین، اراکین دولت تصمیم گرفتند برای حفظ آبرویشون که شده هم یوسف را مدتی در زندان بگذارند. یوسف زندانی شد، بدون گناه زندانی شد و در زندان از آیات الهی معلوم میشه که به تبلیغ، به بیان روشنگری، به مسئله توحید، به دعوت الی الحق می پرداخت تا اینکه 2 جوان خوابهایی دیدند و خوابهای اونها را بعد از تبلیغ برایشون تعبیر کرد و اون تعبیرها همان گونه که یوسف تعبیر کرد درست از آب در آمد. اما اون یکی که نجات کرد قرار بود که پیش پادشاه، چون اون در خدمت پادشاه بود، ساقی پادشاه بود، سفارش یوسف را بکند. بنابر حکمت و مصلحت الهی نکرد، فراموش کرد تا سالهای دیگری که خدای تعالی خواست که این مرحله تربیتی تکمیل بشه. الله تعالی خواست یوسف هنوز در زندان بماند و یوسف باز هم در زندان ماند تا اینکه حالا یه خواب دیگری دیده شد که این خواب دیگر باعث نجات یوسف علیه السلام و باعث یه زندگی جدیدی برای یوسف علیه السلام میشه. قربان پروردگار بریم که مرحله امتحان هم با یه خواب آغاز میشه. داستان از اونجا شروع میشه که خود یوسف خوابی میبیند: انی رأیت 11 کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. این خواب را که میبیند برادران متوجه میشن، به گوششون میرسد مراحل سخت و امتحان برای یوسف آغاز میشه. سالهای سال میگذره. بعضی اهل تفسیر گفتن، گرچه قرآن نفرموده که چقدر طول کشید، اما اهل تفسیر گفتن از جدایی تا وصل دوباره، از فراق پدر و پسر تا وصل مجدد 40 سال طول کشید. الله اعلم، چون وقتی قرآن نگفته ما هم نمیتونیم به صورت قطع بگیم، تو روایت های صحیح هم نیامده، ولی معلوم میشه یک مدت طولانی بود، به اندازه طولانی بود که برادران هم دیگر را نشناختند. یوسف میشناخت اما اونها نشناختند. لذا این مدت سپری شد. در این مدت همیش در امتحان و در آزمایش و در ابتلاعات الهی
حالا که امتحان بناست تمام بشه، اما برای یوسف امتحان پایان می‌یابد. یعقوب هنوز باید تحمل بکند، یعقوب هنوز باید فراق و جدایی را برداشت بکند، تحمل بکند. اما روزهای سخت یوسف با یک خواب دیگه تمام میشه. اون خواب چیه؟ خواب پادشاه هست. پادشاه در خواب میبینه، قرآن تعبیر میکنه وقال الملك انی ارى 7 بقرات. پادشاه گفت من در خوابم میبینم 7 بقرات سمان، 7 گاو چاق و فربه، یأکلهن 7 عجاف، آنها را میخورد 7 گاو لاغر، و 7 سنبلات خضر، و 7 خوشه سبز میبینم، و اخر یابسات، که 7 دیگه خوشه خشک هستن که این خوشه های خشک به این خوشه های سبز خودشون را پیچوندند و اهل تفسیر اضافه میکنه اینها را خشک میکنند. بالاخره این خواب را میبیند. این خواب به ظاهر به ذهن هیچ کسی نمیرسد تا زمانی که یوسف نمیگه تعبیرش چیه، به ذهن هیچ که نمیرسد که این خواب یعنی چه. لذا به درباریان میگه، به نزدیکان میگه یا ایها الملأ افتونی فی رؤیایا. ای درباریان، ای نزدیکان، ای افراد کابینه و کسانی که هستید، افتونی فی رؤیایا، درباره این خواب به من جواب بدید، به من پاسخ بدید. ان کنتم للرؤیا تعبرون، اگر شما خوابها را تعبیر میکنید. ان کنتم للرؤیا تعبرون فاعبروها. حالا ارکان سلطنت تمام وزرا نبودند اون زمان، مثل اینکه در زمان ما حالا در بطن حکومت ها دانشمندان هستند، کارشناسان هستند، علماء مذهبی هستند، علماء مسائل روز هستند. اون زمان پادشاهان چون علم نبود و دانش نبود، بیشتر سر و کار داشتند با سحر و جادو و کهانت و خواب و خرافات و این نوع مسائل. لذا این نوع افراد که در این مسائل کار دیده و کار بلد بودند، اونها جزء افراد بودند. قطعا در این کابینه و در افرادی که پادشاه اشاره می کند کسانی بودند که همیشه خوابها را تعبیر می کردند. اینجا یه نکته دیگری خدمت شما عرض کنم که گاهی خدای عزوجل به بندگان خودش پیامی میده به وسیله خواب، و این خواب را لازم نیست که صالحین ببینند. گاهی این پیام تذکری هست، هشداری هست و گاهی نویدی هست. لازم نیست که حتما بیننده خواب یک انسان صالح باشد، یکی از اولیاء باشد که بگید این کسی که خواب دیده چقدر پایبنده، چقدر نماز میخونه. امکان در یک انسانی که غیر متشرع هست، پایبند شر نیست، خواب ببیند. لازم نیست که حتما صالحی خواب را ببیند. اینجا ببین پادشاهی که ایمان ندارد، دین ندارد، هنوز دین و ایمانی نیست، او در خواب میبیند. خدای عزوجل در خواب او به او چنین تذکری میده. لذا وقتی که پیش ملأ و پیش درباریان خودش عنوان میکند، اونها زمانی که از تعبیرش عاجز هستند قالوا اضغاث احلام، این از خوابهای پراکنده و پریشان کن هست. بعضی خوابهای آشفته هستند، آدم را ناراحت میکنند، نگران میکنند، آشفتگی ایجاد میکنند. لذا این از اون نوع خوابها هست. وقتی که بلد نباشه تعبیر را یه توجیه دیگه میکنه. و ما نحن بتأویل الاحلام بعالمین، ما نسبت به تعبیر خوابهایی که این خوابهای آشفته باشند، خوابهای پریشان کن باشند، اینها را ما نه تعبیر میکنیم نه علم این را بلدیم، نمیدونیم یعنی چه. اما بعضی از اهل تفسیر میگویند که این خواب تداوم داشت،
یعنی یه بار نه 3 شب پادشاه مرتب خواب میبینه. گاهی انسان خودش وقتی که خوابی میبینه احساس میکنه یه پیام هست، یه تذکر است، ولی نمیدونه که چه کسی میتونه برای من تعبیر بکنه. لذا پادشاه قانع نشد. تو اون جلسه که بحث شد پادشاه قانع نشد. از قضا در همین جلسه اون کسی که ساقی بود، اون کسی که خواب را دیده بود و در زندان با یوسف علیه السلام هم بند بود، حالا بیادش آمد که نجات من هم به وسیله چنین خوابی بود. و اون انسان نجیب و اون انسان حکیم و دانشمند در زندان برام تعبیرش کرد، بیادش آمد. این عرض کنم که قضای الهی هست، همین وقت بیادش بیاد. و قال الذی نجا منهما، گفت اون کسی که نجات کرده بود از اون 2 نفر، از اون 2 نفر اون یکی که نجات کرده بود و اینجا آمد بود، منظور ساقی، اون گفت و ذکر بعد امت. حالا بعد امت یعنی بعد مدت، بعد از مدتی بیاد آورد. چی را بیاد آورد؟ عرض کنم خدمت شما توصیه یوسف را، حالا که یوسف به من چنین توصیه هم کرده بود، من فراموش کردم، ولی یقین داشت که تعبیر یوسف خطا ندارد، دقیق هست، درست. لذا گفت انا انبئکم بتأویله فارسلون، من به شما خبر میدهم تعبیر این خواب را، اما من شرطش اینه منو بفرستید زندان. نمیخواد که آدرس بده، میخواد که یا این امتیاز را خودش کسب بکند یا به یوسف علیه السلام بدهکار هست، عذرخواهی بدهکار است. علی ای حال میخواد که با این آدرس دادنش میخواد خودش بره. بالاخره قرآن همه را ذکر نمیکنه، اون چی که مقصود ذکر میکنه. از سیاق معلوم میشه پادشاه موافقت میکنه، پادشاه او را میفرسته، میگه که اجازه بدید این وارد زندان بشه و از کسی که مقصود و مد نظرش هست بره بپرسه. این شخص هم میره. این کل این قسمت اینجا در قرآن ذکر نیست، عرض کردم، چون که اون چی که هدف است ذکر میکنه. یوسف ایها الصدیق، یوسف ای فرد راستگو، ای حکیم راستگو. این مقدمه هست، مقدمه با احترام، حرمتش را در این مقدمه اعلام میکنه. افتنا فی 7 بقرات، به ما پاسخ بده، جواب بده درباره 7 گاوی که سمان، 7 گاو چاق هستند. یأکلهن 7 عجاف، آنها را 7 گاو لاغر میخورند و میبلعند. و 7 سنبلات، 7 خوشه سبز هستند. و اخر یابسات، 7 دیگه خوشه خشک هستند. بگو که اگر خواب تعبیر درستی بگی شاید فرجی باشد، شاید جایگاه تو را بدانند، شاید بدانند که چه انسان حکیم و دانشمندی اینجا در گوشه زندان افتاده. لعلی ارجع الى الناس لعلهم یعلمون، شاید من برگردم به سوی مردم با جواب درست تو تا اینکه بدانند. یعلمون چی را بدانند؟ جایگاه تو را بدانند، اینکه چه فراستی داری، چه فهمی داری، چه علمی داری. جایت زندان نیست، جایت در کاخ هست، در قصر هست، ولی کسانی که قدردان نیستند تو را به این روز انداختن. اما قربان اخلاق پیغمبر بریم که پیغمبران منت نمیگذارند و ناز هم ندارند. پیغمبر نمیگه که تو کجا بودی تا حالا، چند سال بهت گفته بودم، 7 سال پیش من به تو چیزی گفتم، سفارشی کردم، تا حالا چرا نیامدی، الان که مشکل داری میای. اینا را پیغمبر نگفت، شرط و پیش شرط هم نگذاشت، بلا درنگ تعبیر را گفت. چون که کار پیغمبران نفرسانی به مردم هست، خیرخواهی به مردم هست، هیچ وقت نفع خودشون را، خیر خودشون را در نظر نمیگیرن. شما تصور بفرمایید اگر ما بودیم چی کار میکردیم؟
بعضی از ما داریم علومی، یکی بالاخره طبابت بلده، یکی پزشک، یکی مهندسه، اما برای هر مشوره ای چه هزینه های هنگفتی میگیرند، برای هر خیرخواهی بالاخره. اما پیامبران و ما اسألكم علیه من اجر اصلا دنبال این مسائل نیستند. این فرق انسانهای معنوی با مادی هست که انسانهای مادی فقط به مادیت میاندیشند، به اون مبلغش میاندیشند، به حق و زحمهش فکر میکنند، پیش شرط ها در این راسته است. اما انسانهای معنوی اگر پیش شرطی بگذاره که یوسف در اون تعبیر گذاشت، اونجا چه شرطی گذاشت؟ گفت خواب را میگم برای شما، تعبیرش را قبل از اینکه نهار ظهر بیاد میگم، ولی اول سخن من را گوش کنید. تبلیغ، هدایت انسان ها، یعنی شرطی که به نفع خود شماست، به نفع منم نیست، برای خود شما مفیده، خدایتون را بشناسید، شرک نکنید. لذا کسانی که خیرخواهی داشته باشند فقط به فکر نفع خود مردم هستند. اینجا هم یوسف علیه السلام احساس کرد که این خواب یک پیامی هست و این پیام زودتر باید برسه، اینها باید زودتر آمادگی بکنند، زودتر برنامه ریزی داشته باشند. لذا بلا درنگ فرمود قال تزرعون 7 سنین دأبا، شما زراعت بکنید و کشت داشته باشید، کشت گندم و محصولات 7 سال متوالی، که این 7 سال ببینید یوسف علیه السلام تعبیرش همراه با تدبیر است. تنها تعبیر نمیگه 7 سال خشکسالی میشه، 7 سال اول آباده، بعدا 7 سال دیگه خشکسالی میشه، نه، از همون ابتدا آغاز میکنه، هم تعبیر هم تدبیر، یعنی راهکار، راهنمایی. میگه که 7 سال آباد میشه، ولی در این 7 سال پیاپی پشت سر هم شما زراعت بکنید، بکارید، و بعد وقتی که کاشتید فما حصدتم، اون چیزی که شما درو کردید. بعضی علوم هستند که الله عزوجل به انبیا یاد داده، مثلا همین اینجا معلوم میشه که یوسف علیه السلام علم انبارداری هم دارد. خداوند تعالی به انبیا هم علوم روز عنایت فرمودند، هم علوم دینی. بسیاری از انبیا مثلا صنعت بلد بودند، حرفه بلد بودند، مثل داود علیه السلام که لباسهای زرهی و لباسهای جنگی درست میکرد. خداوند میفرماید و علمناه صنعت لبوس لکم، ما او را تعلیم دادیم، آموزش دادیم که این نوع لباس را برای شما پیدا بکند، برای شما درست بکند. این حرفه را، این ابتکار را، این صنعت را ما بهش یاد دادیم. انبیاء علیهم الصلوات و التسلیمات فقط خیرخواه و راهنما در راستای دین مردم نیستند، دین و دنیا. به همین خاطر خیلی از انبیا آمدن، علاوه از این که توحید را تبلیغ کردن، مسائل دیگر مردم را، مسائل اجتماعی، مسائل سیاسی، مسائل بازار، کسب و کار، تجاری، همه اینها را پرداختند. موسی علیه السلام به فرعون گفت که من از جانب رب العالمین آمدم، یکی خواسته اینه که خدا را عبادت کنید، خواسته دومم اینه که حقوق اجتماعی بنی اسرائیل را میخوام که شما ادا بکنید، بپردازید، حقی دارند، حقشون حداقل حقشون آزادی هست. تو چرا اینها را به عنوان برده گرفتی؟ ان ارسل معی بنی اسرائیل، بنی اسرائیل را آزاد کن، رها بکن، اینها برده نیستن، اینها انسانهای احرار، آزاد، باید اینها خودشون تصمیم بگیرن، سرنوشتشون به دست خودشون باشه، نه توی فرعون. لذا انبیا فقط در راستای دین کار نمی کنند. حضرت شعیب علیه السلام شما چند جا خواندید که شعیب فقط برای توحید تبلیغ نمیکنه، بازار اون روز هم بازار فاسدی بود. میگه ای مردم اگه میخواهید که بازار شما خوب باشه، اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین وزنوا بالقسطاس المستقیم ولا تبخسوا الناس اشیاءهم. در بازار معامله میکنید، معامله درستی داشته باشه، خیانت نکنید که همین چیز به شما ضربه میزنه.
در کیل و وزن مردم کوتاهی نکنید. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم، چیزی که به مشتری میفروشید داد و ستد میکنید اینجا کم ندید بهش، کامل بدید، حقش را بدید تا برکت بیاد. لذا یکی در مسائل اخلاقی مثل حضرت لوط، یکی در مسائل کسب و کار و تجاری، یکی در مسائل جنگی و زرهی، یکی در مسائل عرض به خدمت شما آزادی سیاسی و اجتماعی، در همه میادین انبیاء تلاش کردند. لذا یوسف علیه السلام فقط مبلغ توحید نیست، بلکه الله عزوجل علم دیگه هم به یوسف داده. از همون زندان توصیه می کند که هر چی که درو کردید ببینید از خوشه اینها را جدا نکنید، اینها را نکوبید، گندم را از اون پوستش از اون پوشش جدا نکنید که زود خراب میشه. حالا همه میگن که زود موریانه میاد به سراغش، ولی در خوشه باشد محفوظه. این علم را از طریق وحی الله تعالی بهش داده بود. لذا میفرماید حالا امروز اگر مردم بلد هستند، زمان زیاد گذشته، تجربیات زیاد آمده، اما در اون زمانها این چیزها را برای اولین بار پیشنهاد کردن، بالاخره این نشان دهنده این هست که این انسان با یک عالم دیگه در ارتباط است. لذا یوسف میگه فما حصدتم فذروه فی سنبله، آنچه که شما درو کردید بگذارید در خوشش، مگر مقدار کمی را جدا کنید از خوشه و بکوبید و گندم را از پوستش جدا کنید، الا قلیلا مما تاکلون، مگر اندکی همون مقداری که میخورید، بقیه را نه، بقیه را تو سیلوها با خوشه بذارید. خب اینها را در این 7 سال بکوب ذخیره کنید، انبار کنید، چون که پشت سرش چی میاد؟ ثم یأتی من بعد ذلك 7 شداد، بعد از این می آید 7 سال سخت می آید، 7 سال قحط می آید. یأکلن ما قدمتم لهن، آن 7 سال سخت، آن 7 سال قحط می خورد آنچه که جلوتر شما جمع کردید، الا قلیلا مما تحسنون، مگر همون اندکی که شما اونها را حفظ کنید و نگه دارید، و الا تمام می شوند. پس این کار را بکنید، این تدبیر، این برنامه ریزی را بکنید. ثم یأتی من بعد ذلك عام فیه. اما سیدنا یوسف علیه السلام اینجا یه چیزی میگه که احساس میشه در خواب نبود. میگه بعد از این 2 تا 7 سال، چون اون 2 نوع گاو دیده بود، 2 نوع خوشه دیده بود، گویا 2 تا 7 سال را دیده بود، 2 7 سال خوب و خشک. اما اینجا یوسف یک سال دیگر که 15مین سال باشه بعد از این 14 سال را هم پیشگویی می‌فرماید ثم یأتی من بعد ذلك عام فیه یغاث الناس، بعد از اون یه سالی میآید که فیه یغاث الناس، در اون سال مردم باران زیاد داده میشوند، یعنی خداوند زیاد باران میده. و فیه یعصرون، در اون سال به اندازه انگور و میوه ها میشه که انگورها اضافی میشه، مردم شراب درست میکنن. انگور وقتی اضافی میشه یا خرما اضافی میشه نبیذ درست میکنن، عرض کنم که آب انگور شراب، لذا از بس که زیاد میشه. خب این تو خواب نبود، این را یوسف علیه السلام از کجا گفت؟ بسیاری از اهل تفسیر میگن هذا بالوحی، این نکته را، این بخش را خداوند عزوجل وحی کردن به یوسف، از طریق وحی بیان فرمودن. اما بعضی میگویند که مسلم هست، از همون این میرساند فراست یوسف را، فهم بالای یوسف را، از همون خواب یوسف علیه السلام برداشت کرد، چون بعد از اون 7 سال اول آباد 7 سال دیگه 7 سال خشکی هست. خب بعد از خشکی مسلمه، اگر بعد از اون هم خشکی بود، بعد از اون هم قحطی بود، که خب اون 7 تا نمیدید 8 تا میدید. اگر 2 سال بعد از اون بود 8 تا نمیدید 9 تا دید، ولی 7 تا دیده. معنیش اینه که این قحطی تا 7 تا بیشتر نیست، تمام میشه. وقتی قحطی تمام بشه مسلمه چه خبره؟ مسلمه که آبادی هست، مسلمه که سرسبزی و شادابی هست. لذا یوسف علیه السلام این بخش را هم از همون خواب چی میکند؟
برداشت می کند. والله اعلم. بالاخره وقتی که این تعبیر را این فرد آورد، این ساقی آورد پیش پادشاه و برای پادشاه بیان کرد، این پادشاه اینطور متعجب ماند. عجب فراستی، عجب فهمی، عجب درکی. حالا شما هم ببینید که هر انسانی وقتی که این تعبیر را میشنود به ذهنش میشیند، به دلش میشیند واقعا درسته. نه تنها پادشاه، تمام کسانی که اطراف بودند اونجا متوجه شدند که این درسته، این تعبیر درستیه. این انسان گمنام دانشمند این کیه؟ اون را زودتر بیارید. پادشاه میگه وقال الملك ائتونی به. پادشاه گفت که بیاورید او را پیش من، بیارید تمام ببینم، این دانشمند را ملاقات کنم. فلما جاءه الرسول، همون فرد دوباره برمیگرده اون رسول، اون پیغام رسان پیش یوسف. یوسف میگه نه، این استقامت یوسفی را ببینید، متانت، وقار. خلق الانسان من عجل. انسان عجول است در هر کاری، هر اقدامی میخواد زود انجام بده، اما انسانهای متین، انسانهای باوقار بالاخره عجله نمی کنند. آن حضرت صلی الله علیه و سلم این را از سنگینی، از متانت و از وقار انسان دانست. یه روزی یه جمعی بود که خدمت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمده بود به نام قبیله عبدالقیس و در اینها رئیسی بود به نام اشج. این اشج که رئیسشون بود یه سرداری بود که رسول الله برایش پیغام فرستاده بود به وسیله دامادش که شما پیغام ایمان، دعوت به سوی ایمان، به سوی اسلام. اونها مسلمان شدند و آمدن خدمت رسول الله. قبلا به رسول الله اطلاع داده شد از طریق وحی که اینها دارن میاد. لذا پیشاپیش به صحابه گفت که قبیله عبدالقیس داره میاد، از راه دوری از شرق عربستان که امروزه اون منطقه نفتی هست، نجران، اون مناطق، از اونجا داشته می آمدند. وقتی که مدینه آمدند، بقیه قوم تازه مسلمان شده بودند، بالاخره سراسیمه به خدمت، به ملاقات آن حضرت صلی الله علیه وسلم، اما اون سردارشون نیامد. اون بیرون مدینه خیمه زد، اونجا آب خواست، غسل کرد، لباس نو پوشید، تمیز کرد خودش را و بعدا با یک هیئت حسنه، با یک هیئت زیبایی آمد. بقیه بالاخره همون خستگی سفر و کوفتگی سفر و لباسهای آنچنانی و اون ژولیدگی و آشفتگی و با همون حال آمدن. رسول الله صلی الله علیه وسلم بعدا از این سردار که با تأخیر آمد اما با این هیئت تعریف کردند، فرمودند که در وجود شما وقار هست، سنگینی هست، متانت هست که عجله نداری. لذا یوسف علیه السلام هم عجله نکرد. خود آن حضرت صلی الله علیه وسلم در حدیث بخاری و مسلم هست که یوسف را مورد ستایش قرار داد و گفت که خدا بر برادرم یوسف رحم بکند که چگونه از خود وقار نشان داد، سنگینی نشان داد. و آن حضرت به صورت شکست نفسی گفتند اگر من به جای یوسف بودم و پادشاه از من دعوت میکرد لعجبت الداعی، بلا درنگ من اجابت میکردم، میرفتم. ولی یوسف نه، یوسف صبر کرد، چون یوسف هنوز میدونه که الله تعالی فرج آورده. اون لکه هایی که هنوز برای بعضی ابهام وجود داره اون باید پاک بشه. معلوم میشه که انسان دیروز حضرت شیخ در نماز جمعه نکته جالبی فرمودند که ما کسی که انتقاد بکنه جواب نمیدیم، کسی که توهین بکنه هم جواب نمیدیم، چون توهین بالاخره جواب نداره، خودشون میدونه که کار اشتباهی میکنه. اما اگر تهمت بزنه و تهمت وارد بکنه، اتهام وارد بکنه، اینا را باید جواب بدیم. لذا اینجا بحث تهمت بر یوسف بود، توهین نیست، تهمته. اینها را باید یوسف علیه السلام باید چکار بکنه؟ باید پاک و صاف بکنه، مسئله شفاف بشه. لذا یوسف به این خاطر از خود، چون میدونه که بعد از این مرحله یسر است، مرحله آسانی است
مبادا کسی فکر کنه که اون روز یوسف این اشتباه را کرده بود، الان به خاطر پادشاه چشم پوشی شد، چون علم داره، از یک طرف اشتباه کرده ولی از یک طرف فراست داره. و اصلش یوسف علیه السلام اون چیزی که مد نظر بود، یوسف پیغمبر خدا بود، رسول خدا بود، رسالتی بر عهده ایشون بود. قرار بود یوسف علیه السلام در راستای اون تلاش بکند، مردم را هدایت بکند، مردم را با دین آشنا بکند. لذا با چنین لکه‌ای که در دامن پیامبر باشه، اتهامی که باشه، هنوز شفاف نشد که در اون روز، در اون جریان زلیخا مقصر بود یا یوسف. برای بعضی از خواص مشخص شد، عموم مردم که این ذهنیت بهشون داده شد که این برده اشتباه کرد، این را تو زندان انداختند. مردم گاهی کسی را به زندان میندازند، مردم هم متاسفانه یک سری قضاوت‌های بدون تحقیق میکنن، میگوین تا چیزی نباشد آخه کسی را به زندان نمیندازند، حتما کاری کرده، در حالی که خیلی انسان ها هستن بدون گناه، بدون کوچکترین اشتباهی در زندان ها میفتند، مثل یوسف علیه السلام. لذا یوسف میخواست که به عنوان یک رجل دینی، یک شخصیت دینی که میخواد در میان مردم تأثیر گذار باشه، لذا باید از این نوع عیوب و اشکالات پاک باشه. پس این تعنی یوسف، این درنگ یوسف به خاطر چی هست؟ به خاطر اینه که فردا کار دین میکنم، دین خدا ضربه نبیند، به این خاطر میخواد که دامنش پاک بماند. لذا نمیره، از زندان خارج نمیشه، میگه نه من جام اینجاست، اول ارجع الی ربک، پیش آقایت برو. رب به معنی آقا هست، به معنی سید هست، به معنی ارباب هست. بالاخره رب به اون معنی شرعی نیست، این مجازی هست. مثل اینکه در زبان عربی میگن کسی صاحب شتر باشه میگن رب الابل، کسی صاحب منزل باشه میگن رب الدار. لذا او هم پادشاه بود و سرپرست اینها بود، در رأس بود. میگه ارجع الی ربک، اون آقایت برو، سردارت، پادشاهت، از او بپرس اول تکلیف من با اون زنها روشن بشه. سبحان الله. اگر شما اینجا دقت بکنید به بعضی از ظرافت‌های اخلاقی پیغمبر پی میبرید. پیغمبر ضمن اینکه میخواد دامن خودش را پاک بکند، نمیخواد کسی دیگر را هم بالاخره متهم بکند، بی آبرو بکند. هیچ وقت به دنبال بی آبرو کردن دیگران نیست. چی میگه؟ میگه فاسأله ما بال النسوة اللاتی قطعن ایدیهن، سوال کن حال اون زنهایی که دستهایشون را بریدن. نمیگه اون زنهایی که مرا به کار بی‌حیایی دعوت کردند، چون اون زنها گفتن این کار را با زلیخا انجام بده، علنا دعوت به فحشا کردن، ولی اون موارد را ذکر نمیکنه. اصلا ذکر فحشا گاهی بی‌حیایی میاره. بهتر این انسان در لفافه بگه، به صورت کنایه بگه. باز هم چون که این مسئله مربوط به اونها هست، اون بخش را نمیگه. میگه که اونایی که دستهایشون را بریدند و زخمی کردند، اونها آیا من مقصر بودم در اون جریان؟ همین اندازه. و بعد ببینید مسئله اصلی آخه با این زنها نیست، مسئله اصلی با اون زلیخا یا زلیخا هست. اون کسی که عامل اصلی او بوده، اون کسی که باعث و بانی این کار اون بوده. اما یوسف علیه السلام هیچ نامی از زلیخا ذکر نمی کند. قربان اخلاق پیغمبر بریم، چون که بالاخره خودش را نمک پرورده می داند. میگه من مدتی در خانه اش بودم و بالاخره هر خیری، هر نفعی به من رسید، سر سفره اش نان خوردم، احسانش بر من هست، لذا من اسمی از او نبرم. او را ذکر نمی کند. بقیه زنها را هم به نام ذکر نمی کند. این النسوه بگه اون زنها 40 تا بودند، بالاخره کمتر اتهام متوجه کسی می، همه اون زنها را نام میبرد و کوچکترین اشاره به زنها، به زن عزیز مصر، به زلیخا ندارد. این را میگن نزاهت یوسفی، اخلاق بلند و کریمانه یوسفی.
ما وقتی که داستان میخوانیم متاسفانه این فیلمی که تو کشور ما درست کردند، تو کشور ما متاسفانه یه چیزی که هست، از اول تا آخر همه فیلم هایشون، همه سریال هایشون در راستای همین عشق و عاشقی، بغیر از این ما هنری بلد نیستیم ایرانی ها، در حالی که این مسائل نیست. شما در داستان یوسف علیه السلام نگاه بکنید، آیا بعد از این بحثی از عشق زلیخا هست؟ آیا اشاره به مطالبه زلیخا هست اینکه یوسف را بازم دنبال میکرد؟ اون چیزی که در فیلم نشان داده میشه گویا تمام داستان یک بالاخره عاشق و معشوقه، اما اون چیزی که در قرآن میخوانیم داستان یک نبی هست با اون اخلاق کریمانه. کاش که اینهایی که فیلم درست میکردن اون برجستگی های اخلاقی پیغمبر را چی میکردن؟ نشان میدادن که چه بالاخره کرامتی از خود نشان داد، چه انسانیت، اینها را انسانها به عنوان الگو میگرفتن. ولی خب ما از فیلم نگیریم، بیایم از قرآن بگیریم. قرآن مجید چی میگه؟ میگه که یوسف علیه السلام نامی از زلیخا نبرد، یوسف نامی از بقیه زنها نبرد، فقط میخواست چون بناست که از این به بعد در اون مجموعه کار دینی بکنه، میخواست که تهمتی که متوجهش هست از اون تهمت مبرا بماند، میخواست همگان بدانه که در اون قضیه یوسف گناهی نداشته و بس همین برای یوسف کافی هست. لذا هر وقتی که کسی به ما ظلم میکنه و اجحاف میکنه، یه موقع دیگری که فرصت گیرمون میاد دیگه خودمون را تخلیه نکنیم و دنبال انتقام نباشیم که انتقام کار خوبی نیست. انسان خذ العفو، الله عزوجل به پیغمبر و به صحابه میگه حتی نسبت به دشمنان خذ العفو، راه عفو و گذشت را پیش بگیر. بهترین چیز در این دنیای بی ارزش و در این دنیای 4 روزه عفو است، ولی متاسفانه بعضی دنبال انتقام هست. انتقام هم در یک حدی مشروع است، اما بعضی نه تنها به انتقام بسنده میکنند، ظلم میکنند. اگر یک تهمت بهش زده 10 تا خروار میکند، اگر یک سیلی بهش زده پایش را میشکند. لذا اینها از اخلاق کریمانه انبیاء الهی بدور هست. الله می فرماید فاسأله ما بال النسوة اللاتی قطعن ایدیهن، بپرس که چی هست وضعیت و حالت اون زنهایی که دستهایشون را بریدند. ان ربی بکیدهن علیم، اون کیدی که اونها داشتن، نقشه و توطئه که اونها داشتن، رب من فقط علیم است و داناست، بقیه نمیدانند، بقیه هم باید بدانند. بالاخره پادشاه اونها را احضار کرد. وقتی که بررسی کرد پادشاه بالاخره در جایگاه بلندی بود، دور چیزی شنیده بود، به ایشون هم رسونده بودند که غلام فوتیفار و برده فوتیفار اشتباهی کرده به زندان افتاده، ولی از جزئیات نمیدانست. حالا همه را احضار میکنه. اون زنها را قال ما خطبکن اذ راوتن یوسف عن نفسه. ما خطبکن یعنی ما شأنکن، شأن شما چیه؟ وضعیت شما چیه؟ نظر شما چیه درباره یوسف؟ زمانی که یوسف را شما طلبیدید، خود یوسف را که چنین کاری انجام بده، یوسف را چگونه دیدید؟ یوسف تا چه اندازه گناهکار بود؟ قلنا حاش لله. حاش لله الان تعبیرش به زبان عربی هست، حالا اونا طبق اصطلاح خودشون بر اساس باورهای خودشون گفتن. همین حاش لله معناش در زبان عربی هست پاکی برای خدا، اما بعضی از تفسیرها مثل تفسیر قرطبی تفسیر کرده حاش لله یعنی معاذ الله، پناه به خدا. اونا گفتن پناه به خدا، ما در یوسف عیبی ندیدیم، ما ایشون را انسان پاکی دیدیم، انسان وارسته ای بود. الله عزوجل حالا عرض کردم یسر آمده، کم کم همه گذشته پاک میشه. قلنا حاش لله ما علمنا علیه من سوء، ما نمیدانیم بر او ذره بدی، ذره اشکال، هیچ نوع اشکالی در وجودش نیست. حالا وقتی که اون زلیخای
میبیند که همه اعتراف کردند، کار از کار گذشت، حالا او لب میگشاید به سخن. قالت امرأة العزیز الان حسحس الحق. زن عزیز میگه الان حسحس الحق، حالا حق ظاهر شد، حق واضح شد، واقعیت مشخص شد، همه میدونند که اون بنده خدا بیگناه است. من هم حقیقت را بگم، انا راودته عن نفسه، من او را در اون روزها، در اون سالها او را طلبیدم به خاطر این کار نامشروع. و انه لمن الصادقین، او در قولش صادق بود. اون که گفت هی راودتنی، زلیخا مرا دعوت کرده و از من طلبیده، از من خواسته، درست میگفت، من بودم. و انه لمن الصادقین. انسان وقتی که مسیرش مسیر درستی باشد، هرچند که مورد اتهام واقع بشه، یه روزی خدای عزوجل شرایطی فراهم میاره که همون دشمن تو هم اعتراف به واقعیت میکنه. بالاخره زلیخا قبول میکنه، حق آشکار میشه، واضح میشه. میروند به یوسف میگن که بله اعتراف کردند، شما هیچ گناهی ندارید، شما در اون قضیه صادق بودید، پاک بودید، اشتباه مال اون زنها بوده، حالا تشریف بیار. یوسف علیه السلام اولین جمله که میگه من این را به خاطر این گفتم، ذالک لیعلم انی لم اخنه بالغیب، اون عزیز مصر بداند که ما پشت سر کسی خیانت نمی کنیم. انی لم اخنه بالغیب، لیعلم یعنی العزیز، عزیز مصر بداند. انسان بالخصوص مومن، کسی که با رب ارتباط داره، نباید خائن باشد. بالخصوص خیانت نسبت به کسی که نسبت به شما احسان کرده. بالاخره خیلی ها هستند که نسبت به ما احسان میکنند، ولی گاهی میشه گاهی مردم شکایت میکنن، میگه فلانی را آوردم، کار یادش دادم و بالاخره دستش را گرفتم، بعداً از پشت به من ضربه زد، تمام امتیازات من را رفت مخفیانه برای خودش ثبت کرد. مثلا از این مسائل زیاد اتفاق میفته. این نوع خیانت ها بالخصوص نسبت به محسنت، کسی که به تو احسان کرده، کسی که در اون آشفتگی هایت دستت را گرفته، این بدترین کار است از نظر اخلاقی. امکان داره از نظر قانونی که گاهی مشکلی نباشه، یه امتیازی هست مال شما هست، این امتیاز بالاخره یک مدتی دارد، ولی یک کسی میره که زیر دست شما هست، این امتیاز را بالاخره برای خودش میگیرد. حالا قانونا هم شما نمیتونید کار بکنید، شما باید کارتون را تعطیل بکنید. لذا یوسف علیه السلام میگه این مسئله را به این خاطر خواستم روشن بشه، ذالک لیعلم، تا عزیز مصر بداند، انی لم اخنه بالغیب، من در نبودش با او خیانت نکردم. و ان الله لا یهدی کید الخائنین، و خداوند هم چنان پروردگاری هست که کید خائنین را به سرانجام نمیرساند. هر کسی خیانت کند، هر کسی که توطئه‌ای بکند، بالاخره توطئه‌اش به سرانجام نمیرسه، ضربه را خودش میخورد. لذا من خیانت نکردم. و باز ببینید از اینجا از هر طرف عفت یوسف، پاکی یوسف، بزرگی یوسف، این اخلاق کریمانه یوسف، شاید این مسئله یوسف را چیکار بکند؟ خیلی بزرگ بکند. اما یوسف علیه السلام همه این فضل را نسبت میده به رب، میگه این فضل مال من نیست. بعضی وقتها مردم دارن یک سری بالاخره محاسنی خدا بهشون داده، بعضی تخصص دارن، بعضی مهارت دارن، بعضی کاربلدن، بعضی هنر دارن، ولی چنان از خودشون تعریف میکنن که العیاذ بالله اصلا خدایی نبوده که این همه کمالات را بهش داده. یک انسان مؤمن همیشه از رب بهش تعریف میکنه. هر کسی میگه که شما فلان ویژگی رو داری، میگه مال من نیست، فضل رب من هست، لطف پروردگار من هست. لذا یوسف علیه السلام این اخلاق در واقع اخلاق یوسفی هست.
و اخلاق کریمانه پیامبری هست. لذا ابتدا برای رفع عجب و تکبر چی میگه؟ و ما ابرئ نفسی، من نفسم را تبرئه نمی کنم. نفس انسان با وجودی که انبیا معصوم هستند، حالا نفس من و شما نفس اماره هست، هر ساعت ما را به گناه دستور میده، اما انبیا نه، انبیا معصومند. اما یوسف علیه السلام میگه و ما ابرئ نفسی، من نفسم را تبرئه نمی کنم، اعلام پاکی برای نفسم نمی کنم. چرا؟ ان النفس لاماره بالسوء، همارا نفس انسان اماره هست. اماره مبالغه آمر هست، بار بار امر می کند، لحظه به لحظه برای گناه دستور میده. لذا اگر برای نفس بود، نفس من خیلی دیر وقت بود مرتکب اشتباه شده بود، اما فضل رب، رحم رب، ترحم رب شامل حال کسی بشه، اون محفوظ میماند. الا ما رحم ربی، مگر، بعضی گفتم ما مصدریه هست، یعنی مگر رحم پروردگار، مگر اون کسی که رحم پروردگار شامل او باشه، یا الا من رحم ربی، اون کسی که رب من بر او رحم بکند، او میتواند محفوظ باشد. لذا آنچه که شما میبینید، معنای این جمله این هست، یوسف داره میگه آنچه که شما میبینید کمال من نیست، هنر من نیست، این لطف پروردگار من هست. ان ربی غفور رحیم، همانا رب من بخشاینده و مهربان است. و خداوند هم خوشحال میشه هر نعمتی که توی بنده داری همه رب پروردگار نسبت بده، به زرنگیت، به باهوشیت، به سوادت، به تحصیلاتت، به تخصصت، هرگز نه. ما باید مؤمنین این را تمرین بکنیم، عادت بکنیم، و همین تعریف خودش عبادتی هست. این باعث میشه که پروردگار بیشتر به تو لطف بکند، پروردگار گره های بیشتری از کارت باز بکند. لذا همیشه پیامبران از پروردگار تعریف میکنن. بالاخره وقتی که پادشاه واقعیت را فهمید و از این اسرار متوجه شد، پادشاه میگه و قال الملك ائتونی به استخلصه لنفسی، این شخص را بیاره پیش من که من این را از افراد خالص و ویژه خودم بگردانم. استخلص یعنی خالص و ویژه برای خودم باشه، مشاور خصوصی خودم باشه، من در هر کار از ایشون مشوره بگیرم، رای بگیرم. اما وقتی این دورادور شنیده بود و این عرض کنم که اخلاق کریمانه و این پاکی و عفت و دانشمندی و تدبیر یوسف را از دور شنید، هنوز یوسف را ملاقات نکرده، اما بعد از اینکه یوسف میآید و باش مینشینه، بعد از اون به یوسف علیه السلام اختیار تام میده در اون سلطنت خودش. فلما کلمه قال انک اليوم لدینا مکین امین، وقتی که با او سخن گفت، وقتی که با او صحبت کرد، گفت تو امروز پیش ما مکین هستی، یعنی جای داری، معززی و امین هستی، مورد اطمینان و اعتماد ما هستی. هر پیشنهادی تو داشته باشی درباره اداره حکومت، درباره کابینه، درباره تمام امور سلطنت، حرف تو بالاخره خریدار داره، پیشنهادات تو را میشنویم. یوسف علیه السلام اولین پیشنهادی که کرد، قال اجعلنی علی خزائن الارض، مرا بر این خزائن زمین، ارض منظور ارض مصر هست، یعنی بر دارایی های مصر مرا قرار بده و این مسئولیت را به من بسپار. اینجا یه نکته خدمت شما عرض بکنم که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید هیچ مسئولیتی خودتون نخواهید، هیچ مدیریتی خودتون درخواست نکنید، و وقتی که خودتون یه چیزی را بخواهید، یه پستی را، یه مدیریتی را، یک عنوانی را، در اون کار ناموفق میشید.
البته یک صورت استثناء هست، او همین صورتی هست که یوسف علیه السلام میبیند. اون صورتی است که میبینید که کسی دیگه نمیتونه این کار را انجام بده. هر چی که بررسی میکنی، مطالعه میکنی، میبینی بقیه در حد این کار نیستند، در این جایگاه نیستند. اونجا انسان صرفا به نیت خدمت و به نیتی که این کار خوب انجام بگیره، برای مردم خدمتی بشه، اونجا انسان میتونه که پیشنهاد بکنه که این مسئولیت را به من بسپارید. یوسف علیه السلام پیامبر خدا بود، هر کاری میکرد از طریق وحی میکرد و در امانت داری پیامبر الگو هست، نمونه هست، کسی دیگه نبود. در مدیریت هم همچنین، لذا میدونست کسی دیگه نیست، به همین خاطر پیشنهاد کرد. لذا این پیشنهاد به این معنی نیست خیلی امروز پیشنهاد میکنند برای پست هایی. حالا اگر همین انتخابات ها افرادی که اصلا لیاقتش را هم ندارند برای مثلا مجلس، برای ریاست جمهوری، سواد آنچنانی ندارند، یا سواد اگر دارند در اون راستا ندارند. بالاخره هر پستی یک مسئولیتی میخواد، یک تخصصی میخواد. اما گاهی انتخابات که میشه، این تبلیغات را ما میشنویم، فکر میکنیم ایشون که بیاد، این شخصیت بیاد به عنوان نماینده شهر ما یا به عنوان رئیس کشور ما، دیگه کشور نجات مییابه، دیگه کشتی ما به ساحل میرسه. از بس که مردم خودشون را تعریف و تمجید میکنند، از بس که برنامه‌های دروغین اونجا در عرض کنم صدا و سیما عنوان میکنند. الان انسان میبیند اونا هم مثل خواب بودند. تو خواب همه چیز بالاخره خواب است، در بیداری خبری نیست. درست نیست، جایز نیست کسی که واقعا تخصصی ندارد، کسی که بلد نیست، کار بلد نیست، بیاد بگه به من بدید، من چنین میکنم، چنان میکنم، کشور را یک روزه بالاخره یک سال آباد میکنم و به فلان جایگاه میرسانم. اینها بالاخره این همون چیزی است که رسول الله فرمود هر کسی که چیزی میخواهد و شایستگیش را نداره، خدای عزوجل ناموفقش میکنه، ناکام میشه، مردود میشه. لذا یوسف علیه السلام نه، اون میبینه که کسی دیگه در این میدان وجود نداره. قال جعلنی علی خزائن الارض، بر این خزائن زمین و بر این دارایی ها مرا تعیین کن که من بالاخره دو خصوصیت دارم. انی حفیظ علیم، یکی این که من در حفظ او امانت را رعایت میکنم، خیانت نمی کنم. و برای پادشاه مشخص شد که این خائن نبوده، این بیگناه در زندان افتاده. و دیگه علیم، علمش را هم دارم، فراستش را خدا به من داده، من بلدم. الله عز وجل می فرماید و کذالک مکننا لیوسف فی الارض، این گونه ما یوسف را قدرت و تمکین دادیم. مکننا هم به معنی قدرت میاد، هم به معنی جای میاد، هر دو معنی اینجا درسته. هم خدای تعالی جایی داد دیگه، مثل زندان نبود. خود قرآن میگه یتبوأ منها حیث یشاء، بعد از اون ضیق و تنگنای زندان هر جا که میخواست میرفت، هر جا جای یوسف بود، هر کاخ کاخ یوسف بود، هر شهر شهر یوسف بود. از اون جایگاه به کجا رسید؟ چون الان مسئولی هست که در تمام شهرها در دل مردم جای دارد. و دیگه این که قدرت بهش دادیم، به این تمکین به معنی قدرت هم می آید. خب قدرتی بالاخره مسئولیتی پستی داشت. الله می فرماید و کذالک مکننا لیوسف فی الارض، این گونه ما قدرت دادیم یوسف را در زمین. یتبوأ منها حیث یشاء، جای می گرفت از اون زمین هر جا که می خواست. کما هو شأن الملوک نصیب برحمتنا من نشاء، ما به وسیله رحمت خودمون را میرسانیم به هر کسی که بخواهیم. ولا نضیع اجر المحسنین، ما اجر چنین انسانهای مخلص را ضایع نمی کنیم. این انسانهای مخلص، این انسانهای خدوم، این انسانهایی که برای انسانیت می اندیشند، اگر 4 روزی برایشون مشکلات بیاید، تو زندانها بیفتند، روزهای سخت را بگذرانند، رب وعده داده ولا نضیع اجر المحسنین. اگر احسان باشه، اخلاص باشه، معنای احسان را ما بیشتر به اخلاص میکنیم، ما اجر چنین مخلصین را ضایع
نمی کنیم. ما بالاخره یه روزی اونها را به اون جایگاه اصلیشون قرار میدیم. این آیات گاهی ما مسلمانان را امیدوار میکنه، کسانی که در این زندگی دنیا تو مشکلات هستند، بالخصوص اهل حق که در مسیر حق قدم برمیدارند و همواره در تنگناها هستند، همواره در سختی ها هستند. معلوم میشه الله نوید به ما میده که این سختی ها تا همیشه نیست، این شدت همیشه نیست، این بالاخره امتحان همیشه نیست. یک روزی عسر است و سختی است، یک روزی دیگه یسر است. ان مع العسر یسرا. بالاخره همیشه زندگی مکی نیست که شکنجه باشد و اذیت و آزار. یه روزی بدر هم میاد، اون دشمنان خار و زبون میشن، یه روزی مکه هم فتح میشه. بالاخره الله تعالی داره نوید میده در لابلای این داستان ها، ولا نضیع اجر المحسنین. معلوم میشه که از این داستان ها الله تعالی هدفش داستان و سرگرمی ما نیست، بلکه هدف پروردگار این نکات هست که هر انسانی که با اخلاص در راستای خدمت خلق و در راستای انسانیت و نفع به انسانیت، خدمت به انسانیت قدم بردارد، الله تعالی ضایعش نمیکنه. اگر یه روزی برش فشار باشه، یک سال باشه تو زندان باشه، سختی ها را بکشه، بالاخره وقتی که در مسیر درست پاداشش ضایع نمیشه، چنانچه پاداش یوسف ضایع نشد. اما الله عزوجل یه نوید دیگه میده، یه بشارت دیگه که برای اهل ایمان، برای اونایی که ایمان به آخرت دارن، اون بشارت بهتر است. شاید در دنیا ما به اهدافمون نرسیم، خیلی هستن که در راستای اهداف نیک در دنیا شهید میشوند. اگر در دنیا به هدفت نرسیدی، الله تعالی می فرماید ولا اجر الاخرت خیر. این اجر دنیا را هم میگیری، اما اجر آخرت خیلی بهتره. ولا اجر الاخرت خیر للذین آمنوا وكانوا یتقون. اینجا جلاله نوشته ولا اجر الاخرت خیر من اجر الدنیا. از این پاداشی که دنیا چند روز، در دنیا خداوند چند روز فتح میده، ظفر میده، موفقیت میده، حکومت میده، دشمن را خار و زبون میکنه، ولی بالاخره ما هم میمیریم. این خوشی دنیا، این نعمت دنیا با مرگ پایان می‌یابد. بهترین خوشی، بهترین اجر، اون اجر ابدی و همیشگی هست. لذا الله می فرماید ولا اجر الاخرت خیر للذین آمنوا. اجر آخرت بهتر است برای مؤمن. مؤمن به آخرت ایمان داره، غیر مؤمن که اعتقادی ندارد. اما اون مؤمنی که وکانوا یتقون، اونهایی که در راستای ایمان تقوا را هم پیشه گرفتن، از شرک و کفر و معاصی و گناهان و اشتباهات پرهیز کردن. کانوا یتقون معنیش اینه. بالاخره یوسف اجر دنیویش را گرفت. بعد از اینکه گرفت، یوسف در اون جایگاه خودش قرار، حالا برادران کم کم سفر میکنند، تمام مردم از اطراف و اکناف میان. اینجا یک نکته خدمت شما عرض بکنم، شاید ذهن شما را هم این نکته مشغول میکند. اون اینه که خب یوسف قبلا بچه بود، نمیدونست بگه که من را پیش پدرم ببرید. بعدا یوسف علیه السلام در کاخ آمد، این زمان بزرگ شد، حتی نبوت بهش رسید. میدونه که اونجا پدر زار زار گریه میکنه، چرا بر پدر رحم نمیکنه؟ چرا اطلاع نمیده که پدر من زنده هستم، وضعم خوبه، در کاخ بالاخره سروزیر هستم، عزیز مصر هستم. بعد از این یوسف علیه السلام الان خودش آمده وزیر دارایی شده، تمام دارایی ها در اختیار او هست، در هر شهر جایگاه داره، عزت داره. اونجا وضع پدر را ببین. قبلا اگر اطلاع نداشت، الان برادران میان میگن که ما چه وضعیتی داریم، درباره تمام اوضاع و احوال خانوادهشون ازشون میپرسه، مصاحبه میگیره. چرا اقدام نمیکنه؟
قرآن صراحتا چیزی نگفته، ولی از اشاره قرآن معلوم میشه که الله عزوجل میخواد که این امتحان را به مرحله پایانی و تکمیلش برسانه. لذا یوسف اجازه نداره، از طرف پروردگار اجازه نداره. زمانی که خدا بهش اجازه میده، یوسف بلا درنگ خودش را معرفی میکنه. در اون سفر آخر خدای عزوجل بهش اجازه میده، فوراً برادرها را بر برادرها اعتراض میکنه. اونا میگه مگه تو یوسفی؟ میگه بله من یوسفم. لذا قبل از اون اجازه نیست. الله عزوجل برای بنده‌ای که امتحان میاره حکمت هایی هست. لذا معلوم میشه که هر کسی را که الله مورد امتحان قرار میده، الان ما بندگان ضعیفی هستیم، اونها انبیا بودن تا 40 سال در فراق فرزند چنان اشک میریزه که آخر چشمانش را از دست میده. اما ماها را گاهی خدا امتحان میکنه بر اندازه توان خودمون. هر اندازه که امتحان میاد صبر بشه و در مسیر حق و در مسیر درست و در مسیر ارتباط با الله حرکت بشه، قطعا الله تعالی فرج بیاره. این دنیا جای امتحان است. همه انبیا در این امتحانات اونقدر که سختی پیامبر عزیز ما دیدند، هیچ پیامبری ندیده. پیامبر ما از همه نعمتهای پدر، مادر، برادر، خواهر، از همه اینها الله تعالی هیچ نعمتی برایش نگذاشت، همه را ازش گرفت. فرزندان که بهش داد، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تمام فرزندان پسرش را از دست داد در همون طفولیت. چه آرزو داشت. دختران را همه را از دست داد، یک فاطمه ماند. از میان 8 تا فرزند یک فاطمه الزهرا باقی ماند. اون را هم گفت که بعد از من زود پشت سر من میایی. لذا این در این زمین، باز در زمین دین چی کشید رسول الله در 13 سال مکه مکرمه. بعدا مدینه آمد، تمام 23 سال رسول الله صلی الله علیه وسلم همهش رنج. گاهی ما میگیم که چقدر خدا برای ما مسلمانان مشکلات آورده. این مشکلات بالاخره از اول بوده و همیشه هست. اما عرض کردم گاهی فتح بدر هم هست، فتح مکه هم هست و شکست احزاب در خندق هم هست. همیشه اینطور نیست. خدای عزوجل گاهی شیرینی هم به ما میده. ولی مهم اینه که در مسیر حق که انتخاب کردیم و تشخیص میدیم راه حق هست، هیچ وقت عقب نشینی نکنیم، هیچ وقت خیانت نکنیم، هیچ وقت به سمت دشمنان دین نرویم. الله عزوجل میفرماید بعد از مدتی که مردم آمدن از اطراف و اکناف، یوسف علیه السلام خیلی با مردم مهربان بود و به مردم کمک میکرد. میگفت که به همه بدید و در عوض چیزی بگیرید، اما اگر کسی نداشت هم برایش بالاخره مهربان باشید. وقتی که تشخیص میدید طرف در تنگنا هست، بهش کمک بکنید. مثل بیمارستان های ما نیست میگه که برو یا این مبلغ را بیار یا بالاخره میمیری به من چی. یا گاهی جنازه هست میگه به من ربطی نداره، برو فلان مبلغ را بیار. بالاخره کسی که در رأس حکومت باید تشخیص بده، باید تحقیق بکنه که اینها بالاخره اعتبارات مختلفی در هر کشور خیریه هایی هست. باید تحقیق بشه که این مردم مستمند وقتی ندارند، تا اندازه که مجبور میشه جنازهش را بذاره، کی جنازهش را میگذارد؟ این از فقر، از ناداریه. باید به اینها رسیدگی بشه. نباید با اون جوابهای سربالایی موجبات خشم خداوند را فراهم بیاوریم که میبینیم روز بروز شرایط ما بدتر میشه. به همین دلیل هست. لذا الله میفرماید و جاء اخوة یوسف. این مهربانی یوسف را همه شنیدند. حتی کنعان دیگه شام بود، خارج از مصر. اون چی که بود برای مردم مصر بود، ولی خب از اطراف گاهی می آمدن، از یمن می آمدن، از شام می آمدن. یوسف میگو به اینها هم بدید، چون که قحط همه جا اثر گذاشته بود. اصلش اونا قانونا جزء مصر نبودند، ولی به اونها هم میدادند. تا اینکه فرزندان یعقوب شنید. خانواده یعقوب هم از گرسنگی تحت فشار بود. پیغمبر با فرزندانش چیزی نداشت. بقیه اهل کنعان هم هاکذا. لذا گفتن که بریم پیش عزیز مصر. مردم میگن خیلی مهربانه و آدم درست حسابی و خوبی هست، به همه لطف داره. لذا برادران آمدن و اصلا فکرش را نمی کردن.
و جاء اخوة یوسف، برادران یوسف آمدن، فدخلوا علیه، بر یوسف داخل شدن، فعرفهم، یوسف آنها را شناخت، اما وهم له منکرون، اونها نسبت به یوسف ناشنا. چرا نشناختند؟ دلایل زیادی داره. یکی اینکه اون زمان، خیلی از اون زمان گذشته، اون زمان برادران بالاخره بزرگ بودند، همه اونها ریش و محاسن داشتن. انسان وقتی که جوان بشه، بعد از جوانی هرچی که سنش بالاتر میره کمتر تغییر شکل میده، کمتر تغییر شکل میده. فوقش موش سفید میشه، مقداری چهرهش چروک میگیره، ولی شکلش زیاد عوض نمیشه. کسانی را که در جوانی دیدیم الان که پیر شدن کمی دقت بکنیم میشناسیم، اما کسانی را که در بچگی دیدیم اونها را انسان با شکل نمیشناسه، چون وقتی که انسان بچه باشد و بزرگ بشه تغییر شکلش فاحش. این را همه شما تشخیص میدید، میبینید. یکی از دلایل این است. یکی از دلایل اینه که یوسف انتظار اونها را داشت، لحظه شماری میکرد، ولی اونها اصلا انتظار یوسف را در چنین جایگاهی نداشتند. اونها 40 سال پیش یوسف را به عنوان یک برده فروخته بودن. خدا میدونه تعالی برده کی هست و هنوز زنده هست یا نیست. اونها کلا مایوس بودن، 1% احتمال نمیدادن که یوسف اینجا باشد. لذا الله می فرماید فعرفهم، یوسف آنها را شناخت، و هم له منکرون، و اونها نسبت به یوسف ناشنا بودن. از سیاق آیه معلوم میشه که یوسف با اینها به صورت خصوصی هم نشست، با هر گروهی می آمد محبت میکرد. شما از کجا آمدید؟ منطقه شما چه خبره؟ گزارش کار میگرفت، از همه مردم تفقد میکرد، از احوال مردم با خبر. بالخصوص یه پیامبر که خودش را مسئول میدونه، نسبت به همه احوال باید با اطلاع باشه. لذا با اینها نشست و بدون اینکه یوسف اشاره بکند اینا همه چیز را گفتند ما یه پدری داریم، پدر ما بسیار پیر هست، ضعیف هست، و یک برادر ناتنی داریم، او با پدر ما نشسته و ما بقیه آمدیم، وضع ما خوب نیست، در چنین روستایی به سر میبریم، این همه سختی هست. همه شرایط زندگی اون روز را برای یوسف که توضیح دادن، یوسف علیه السلام گفت خوبه، من به شما گندم میدم، ولی الان خودتون در صحبتهایتون اعتراف کردید یه برادر دارید، سریبات باید برادرتون با شما باشه، اگر نباشه بالاخره ما الان برای او هم سهمی میدیم، اگر نباشه معلومه که خلاف گفتید، اون وقت اصلا گندمی برای شما وجود نداره. با این تدبیر و سیاست، همه این تدابیر و سیاست ها از سوی پروردگار است. جلوتر میخوانیم که یوسف علیه السلام با تدبیر و حیله میخواست بنیامین را نگه دارد. قرآن میگه، خدا میگه ما به یوسف نشان دادیم. لذا هر کاری که یوسف میکنه بدون وحی الهی انجام نمیده، بدون دستور خدا. لذا ولما جهزهم بجهازهم، زمانی که آماده کرد وسایل اونها را، زمانی که تجهیز کرد آنها را، قال ائتونی باخ لکم من ابیکم، بیاورید برادرتون را، اون برادری که از پدر هست، ناتنی هست. من قصد بدی ندارم و من میخوام بیشتر به شما گندم برسه. الا ترون انی اوفی الکیل، میبینید که من کیل را به شما کامل میدهم، و انا خیر المنزلین، من بهترین میزبان هستم، میزبانی میکنم، پذیرایی میکنم، ولی باید همه شما باشید. فإن لم تأتونی به، اگر نیاورید اون برادر را، فلا کیل لکم عندی، نیست برای شما کیلی نزد من، ولا تقربون، اصلا نزدیک من هم نیایید. دیگه زحمت به خود ندید. میدونید یوسف علیه السلام اینا مجبورن بیاد، ولی قول ندادند، گفتند که ما از پدرمون مطالبه میکنیم، خواسته را مطرح میکنیم، میخواهیم که با ما بفرستد. قالوا سنراود، این وعده برادران است، سنراود عنه اباه، میطلبیم او را، عن قریب میطلبیم از پدرش. و انا لفاعلون، این کاری که شما گفتیم ما انجام میدیم. انا لفاعلون ما امرتنا به مهما امکن، تا جایی که ممکن باشد انجام میدیم. ولی یوسف علیه السلام، یوسف مهربان،
یوسف که نگاه نمیکنه اینا چه کردن. یوسف میگه به جوانان، به اون خادمهای خودش میگه این برادران من هرچی که پول پرداخت کرده، اون زمان پول نبود، کالا به کالا، مثلا یک کیسه گندم میگرفتی یک جام نقره‌ای بهت میدادن، همون جام چه از نقره بود چه از طلا بود اون بیشتر به عنوان پول بود. لذا ظرف و ظروف ارزشمندی که مال اینها زیاد ارزشمند هم نبودن، غشت اینها بود، یعنی با نقره قاطی بود، غیر اون میگفتن که اینها بی ارزشند، تو لطف کن و بردار. لذا یوسف گفت اون چه که پولهایشون هست اینها را در درون گندم ها بذارید تا برگردن. حالا تا برگردن چرا اهل تفسیر دو نوع تفسیر میکنن. بعضی میگن اینها بالاخره فرزندان انبیا هستند، خاندان نبوت هست، هیچ وقت حرام نمیخورن، اونجا که برند میبینن که این مالی که ما دادیم برگشته، شاید اشتباهی برگشته، لذا به خاطر آوردن اونها شاید بیایند. یک توجیه اینه، یک دلیل این رو ذکر کردن. اما بعضی دیگه میگن نه، خب اونها میدونن که یوسف خودش گذاشته. یوسف این احتمال را داد که اگر اینها برند و این گندم را استفاده بکنند بعد از اون پول نخواهند داشت، چون وقتی که شرایط زندگی و فقر زندگی را برای یوسف علیه السلام گفتند، یوسف علیه السلام تشخیص داد که تا مدت‌ها اینا دیگه نمیتونه پول جمع بکنن، همین پول هم کافی نبود. لذا گفت که از اون طرف دستشون پر باشه تا زود برگردن. علی ای حال قال لفتیانه، به اون خادمهایش، به جوانهایی که خدمت میکردن گفت اجعلوا بضاعتهم فی رحالهم، بگذارید کالاهای اونها را، یعنی همون ثمن و پول اونها را در رحال اونها، در کیسه گونی های اونها بذارید، در اون گندم هایشون بگذارید، لعلهم یعرفونها اذا انقلبوا الى اهلهم، شاید بشناسن وقتی که پیش اهل و عیالشون برگشتن بشناسن، ببینن این پول را، لعلهم یرجعون، تا برگردند دوباره بیان پیش ما. بالاخره این کار شد و این کاروانیان کنعانیان بار را گرفتن، شادان و خوشحال رفتن به کنعان. اونجا که رفتند اولین کاری که کردن گزارش دادن به پدر، تعریف کردن از محاسن یوسف، از اخلاق یوسف، از اینکه چه برخوردی با ما کرد، چه پذیرایی خوبی و به ما گندم داد، ولی به ما گفت که در آینده برای گندم نمی آیید تا زمانی که برادرتون، خب پدر پیره نمیتونه، ولی برادر را با خودتون بیارید. فلما رجعوا الى ابیهم، زمانی که برگشتم پیش پدرشان، قالوا یا ابانا منع منا الکیل، گفتن ای پدر باز داشته شد از ما کیل، یعنی از این به بعد به ما کیل نمیدن، به ما گندم نمیدن در صورت نیامدن بنیامین. فارسل معنا اخانا نکتل، بفرست همراه با ما برادر من بنیامین را که نکتل، برای او هم کیل بگیریم. و ما دغدغه تو را احساس میکنیم پدر، تو از چه ناراحتی، ولی این بار قول میدیم و انا له لحافظون، همانا ما برای او حافظیم، ما حفاظت میکنیم. سبحان الله، الله عزوجل هر کسی را به اندازه ظرفیتش امتحان میکنه. حالا این پیشنهاد که شد، احساس کنید اون تب و فشار بر یعقوب مضاعف شد، تبش شروع شد که اون یکی را از دست دادم، این هم بفرستم، اینو چطور بفرستم؟ لذا قانع نمی شد. اون برادرانش، فرزندان دیگرش هم دغدغه‌اش را می دانستند. پیشا پیش گفتم و انا له لحافظون، ما مثل جانمون ازش حفاظت میکنیم، تو نگران نباش. اما یعقوب چی میگه؟ قال هل آمنكم عليه الا كما امنتكم على اخيه من قبل. هل استفهام انکاری است، به معنی نفی است. هل آمنكم یعنی من اطمینان نمی کنم بر این به شما، در رابطه با بنیامین من به شما اعتماد ندارم، اطمینان ندارم، الا كما امنتكم على اخيه من قبل،
مگر همان گونه که من اطمینان کردم نسبت به برادرش به شما، درباره یوسف به شما، اون وقت همین بی اعتماد بودم، الانم اعتماد ندارم، باور ندارم، قبول ندارم شما را. فالله خیر حافظا. اینجا یعقوب همه چیز را به الله نسبت میده که یه وقتی این تلقی نشه که این تدبیر من، برنامه ریزی من باعث حفظه. نه، حافظ اصلی خداست. فالله خیر حافظا، الله بهترین حافظ است، من نیستم. و هو ارحم الراحمین، اون ذاتی هست ارحم الراحمینه. لذا من اطمینان ندارم، نمیتوانم این کار را بکنم. اما وقتی که وسایل را باز کردند، دیدند تمام اون ثمن، اون وسایلی که به عنوان پول بردن، نقره‌ای هست، جنس دیگه هست، همه تو کیسه ها گذاشته. ولما فتحوا متاعهم، زمانی که کالاهایشان را باز کردند، وجدوا بضاعتهم ردت الیهم، یافتند کالاهایشان را، اجناسشان را که برگردانده شده به سوی اونها. از اینجا معلوم میشه که اونها میدونستن خودشون برگرداندند، دیگه اشتباهی نیامده، متوجه بودند که این عزیز این همه لطف به ما کرد، به ما گندم داد، فقط به این بسنده نکرده، پولهای ما را هم برگردانده. چقدر دلش به حال ما سوخته. حتما گزارشی که بهش دادیم نسبت به خانواده ما تحت تاثیر قرار گرفت که پول را هم برگردانده. حالا میگه به پدرشون گفتم ببین پدر اینم نشانیش. قالوا یا ابانا ما نبغی، ای پدر ما چه میخواهیم، چه بهتر از این. تفسیر جلالین نوشته من اکرام الملک، اینکه این شاه ما را اکرام کرده، از این چه بهتر میتونه باشه، حتی پول ما را برگردانده. هذه بضاعتنا ردت الینا، این بضاعت ماست، این پول ماست، برگردانده شده به ما. لذا حالا با خیال راحت میتونیم خوراکی دیگه بخریم. و نمیر و اهلنا، میره میگویند از کنم غذایی که در کاروان باشد، خوراکی هایی که در کاروان تجاری باشد، برای اهل من خوراکی می آوریم. و نحفظ اخانا، و برادرمون را هم حفاظت میکنیم، ازش نگهداری میکنیم. و نزداد کیل بعیر، و یک شتر دیگه هم اضافه میکنیم از نظر گندم، یک شتر اضافه، یک شتر بار اضافه میشه. ذالک کیل یسیر، این کیل کمی هستی، زود تمام میشه، معلوم نیست قحط تا که ادامه داشته باشه، لذا باز میاریم. اما یعقوب علیه السلام مطمئن نمیشه. سبحان الله، در چه امتحان سختی این پیامبر عظیم الشان پروردگار قرار گرفته، بحث میکنه، آخر خودش به بنبست میرسه. بچه ها میگه ما نمیتونیم بریم. حالا یعقوب از یک طرف دغدغه برای بنیامین دارد، از یک طرف دغدغه بقیه بچه ها و نوادگان خودش را که اینها از بالاخره گرسنگی دارن تلف میشن، از دو راه مجبور یکی را انتخاب بکنه. و الا اگر صرفا مسئله طعام بود و راه دیگری داشت اون اختیار میکرد. اما اگر نگذارد بنیامین را، تمام خاندان تلف میشه، تمام از گرسنگی جان میدهند. اینجا بود که یعقوب علیه السلام اون چیزی که به ذهنش میرسه اینه که بگذارم بنیامین را، ولی این بار نه، بدون تعهد نه، بدون سوگند نه، باید اسم خدا را ذکر کنند، سوگند بخورند، عهد کنند به نام خدا با من که خیانت نکنند. لذا به فکرش همین میرسه و همین کار را میکنه. قال لن ارسله معکم، هرگز نمیفرستم او را با شما، حتی تؤتون موثقا من الله، حتی به من پیمان بدید، عهد ببندید که عهدی که از جانب خدا باشد، یعنی نام خدا در وسط باشه. مسلمان چون به خدا اعتماد داره،
اسم خدا را در وسط عهد خودش میاره، دیگه طرف مطمئن میشه که نام خدا که باشه این از خدا میترسه. شما با من عهد ببندید به نام خدا که لتأتوننی به، حتما بیاورید او را. اما میدونه که فرزندان من نمیتوانند از آفات سماوی و آفات غیر مترقبه، از حوادث غیر مترقبه نمیتونه حفاظت بکنن. اون بخشش را استثناء میکنه، الا ان یحاط بکم، مگر شما مورد احاطه شدید از سوی پروردگار. اگر مصیبتی آمد و مشکلی آمد اون نمیگم، ولی اون چی که در دست شما کوتاهی نکنید. الله میفرماید فلما آتوه موثقهم، زمانی که این عهد را به او دادند، عهد و پیمان و سوگند به خدا، همه سوگند یاد کردند. یعقوب علیه السلام گفت قال الله علی ما نقول وکیل، خداوند بر اون چیزی که ما میگوییم ضامن است یا شاهد است. بالاخره یعقوب علیه السلام این کار را کرد، لأن المؤمن لا یلدغ من جحر واحد مرتين. رسول الله فرمود مؤمن از یک سوراخ دو بار نیش نمیخورد. یک بار اگر دستش را ببرد و حشره ضربه بزنه، نیش بزنه، دیگه دیوانگی به خرج نمیده، بار دوم دست را به اونجا فرو نمیبره. لذا یک بار که ضربه خورده، بار دوم نمیخواد ضربه بخوره، به این خاطر عهد میگیره، پیمان میگیره، سوگند میده اونها را. بعد از اون بالاخره وقتی که رفتند، موافقت شد که برند، اون موعد که فرا رسید، یعقوب علیه السلام چند تا تدبیر میکنه. سبحان الله، از این تدابیرش هم معلوم میشه که دغدغه داره، خیلی میترسه. بالاخره مارگزیده هست، یک بار ضربه خورده هست. یک مادری را شما گاهی ببینید که در حادثه یک فرزندش را از دست میده، حالا برای فرزندان دیگر چقدر اضطراب داره، چقدر دغدغه داره. هی بار بار توصیه میکنه به فرزندانش که مواظب خودتون باشید، احتیاط بکنید، آهسته برید، فلان بکنید، تمام. بالاخره همیشه اون حادثه ذهنش را مشغول داره. لذا اینجا هم یعقوب علیه السلام اون حادثه و اون درد یوسف فراموش نشده. لذا میگه وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد، ای فرزندان من داخل نشوید از یک در، وادخلوا من ابواب متفرقه، از درهای متفرق و جدا جدا داخل بشید. هر شهر چندین ورودی دارد. قبلا خدمت شما عرض که این شهر که میاد، حالا کسی میخواد بیا، چند نفر با هم میان، یک گروه از اینجا میان که این ایست بازرسی، یک گروه دیگه از اون دیگری میان، یک گروه دیگه از اون میان. اون زمان هم اون شهر تبس هم همینطور ورودی داشت و بازرسی داشت، مثل شهر امروز ما. لذا گفت که از ورودی های مختلف برید که همه شما را نبینند. چرا؟ دو تا دلیل ذکر کردند اهل تفسیر، اینا اجتهادات مفسرین هست. یکی این که فرزندان یعقوب همه فرزندان خوش قیافه و قد بلند، زیبا، خوش صورت، این همه برادر را یک جا که ببینند، چشمی نظری بر اونها بیفته. نظر حق است. یعقوب علیه السلام هم این را میدانست و رسول الله هم فرمود العین حق. لذا فرمود که با هم نروید. امروز هم تدبیر می طلبد که دو تا برادر، چند تا برادر، چند تا مجموعه، چند فرد از یک مجموعه یک جا نروند. هم نظر هست، هم خطرات دیگه هست. لذا همین چیز را گفتن که شما از یک در نروید، بر شما نظری نباشد. دوم اینه که بعضی دیگه اهل تفسیر گفتن که وقتی که ببینند اون مردم که یک جماعتی هستند، همه مثل همه مردان تنومند قوی هیکل، احساس خطر نکنند. احساس خطر وقتی که بکنند برای حکومت خودشون اینا را زیر نظر میگیرند تا از اینا بازجویی بکنند، تا اینا مشخص بشه، دیر میشه. لذا گفتن که بدون اینکه کسی بر شما مشکوک بشه،
اسباب شک را فراهم نکنید، مانور ندید. لذا از یک گوشه برید کارتون را بکنید و گندمتون را خریداری بکنید. الله می فرماید وقال یا بنی لا تدخلوا من ابواب واحد، گفت ای فرزندان من داخل نشوید از یک در، و دخلوا من ابواب متفرقه، داخل بشوید از درهای متفرق و جدا جدا. و ما اغنی عنکم من الله من شیء، من یعقوب نمیتوانم جلوی قضای الهی را بگیرم. و ما اغنی عنکم، دفع نمی کنم از شما، من الله ای من قضاء الله، من تقدیر الله، قضای الهی را، تقدیر الهی را. اگر خدا بخواد چیزی فیصله بکند، من با این تدبیر و با این برنامه ریزی و نقشه کشیدنم نمیتوانم من شیء هیچ چیزی را دفع بکنم. جلوی قضای خدا را نمیشه گرفت. گاهی انسان در یک سفر از هر سفر بیشتر تدبیر میکنه، از هر سفر بیشتر احتیاط میکنه، همون جا براش مشکل پیش میاد. لذا هر چی که میاد از طرف رب میاد، انسان تدبیرش را بکند. من در رابطه با تدبیر میخوام چند تا جمله عرض کنم، اونها را هم عرض میکنم. تدبیرش را بکند، ولی انسان اعتمادش به تدبیر خودش نباشد، اطمینانش به تدبیر خودش نباشد، اطمینانش به رب الارباب باشد، به مسبب الاسباب باشد، به اون ذاتی که این تدابیر را او به ما نشان میده، این احتیاطات را او به ما نشان میده. لذا خود حضرت یعقوب ضمن این که تدبیر میکند به فرزندانش میگه ای فرزندان، ان الحکم الا لله، نیست حکم مگر برای الله. یعنی نفع را خدا میاره، ضرر را خدا میاره، آسیب و خطر را خدا میاره، حفاظت و سلامتی را هم خدا میاره، همه به دست خداست. با این تدبیر ما کاری پیش نمیره. علیه توکلت و علیه فلیتوکل المتوکلون، فقط و فقط بر او توکل کردم من، و فقط بر او باید تمام توکل کنندگان توکل کنند. توکل هم اینه. ببینید همیشه در رابطه با توکل من خدمت شما یه مطلبی عرض می کنم، اون را تکرار می کنم، اما اینجا مبرهنه، برهانش، دلیلش همین تدبیر یعقوبی هست. حضرت یعقوب علیه السلام پیغمبری هست که در تسلیم و رضا هم معروفه. هر پیغمبر در یک وصف معروفه. بعضی پیغمبران در وصف این که معجزات زیادی داشتند، مثل موسی و عیسی معروف هستند. بعضی پیغمبران در این که خیلی صبور بودند، مشکلات آمد، مثل ایوب علیه السلام معروف هستند. بالاخره یعقوب علیه السلام اوصافی که برای یعقوب هست، یکی تسلیم و رضا هست، هرچی از سوی پروردگار آمد تسلیم شد و راضی شد، و یکی پیامبر متوکل. حالا ببینید توکل یعقوبی چیه؟ توکل یعقوبی این نیست که بالاخره فقط بگه به خدا سپردم، نه، اسبابی که خدای عزوجل اون اسباب را فراهم آورده، از اون اسباب استفاده میکنه، اما نظرش به اسباب نیست، نظرش به رب اسباب است. بنده عرض کردم ما گاهی افراط و تفریط داریم در این مسئله. بعضی ها اینقدر افراط داره، میگه اگر به فلان دکتر رسیدی دیگه نجات، فلان دارو اگر گیر آمد 100% خوب میشی، زیر دست همون دکتر هم میمیرد. گاهی فوق‌العاده به اسباب اصلا به خدا فکر نمی کنیم که آخه همین اسباب را، همین دکتر را، همین دارو را، همین درمان را رب پیدا کرده. و گاهی چنان تفریط و کوتاهی میشه که بعضی میگویند که شما اصلا پیش دکتر نرو. خیلی مردم را بالاخره در گذشته بیشتر بودن، الان کمتر، خیلی مردم را داریم
و داشتیم که میگفتن نه ما اصلا به دکتر نمیریم، دارو استفاده نمی کنیم، ما دعا میکنیم. بعضی ها حتی ملاها توصیه میکنن، میگن ببین برای این مریض نری پیش دکتر بدتر میشه، فقط همین دم من کافیه. این بالاخره افراط یا تفریط. خدای عزوجل اسباب جائزی که قرار داده از این اسباب استفاده بکن، بعدم توکلت را به خدا بکن. این زمانی که کرونا آمده بود توصیه میشد همه ماسک بزنن، بعضی ماشاءالله همین متوکلی میگفتند چیکار میکنه تا خدا کسی را نکشد؟ نمیکشد. چرا؟ تجربه نشان داده آخه خدای عزوجل همین اسباب را خدا درست کرده. تجربه هم نشان داده کسانی که پرهیز کردن اما نه به اون پرهیز و نه به اون برنامه ریزی خودشون اعتماد بکنند، باز هم از همه اسباب، اصل توکل همینه که به از همه این اسباب کار بگیر، ولی مبادا نظرت به این اسباب باشه، به این دکتر باشه، به این دزدگیر ماشینت باشه، به این قفلهای خوب مغازت باشه، به این عرض کنم که برنامه ریزی یا پول زیادت باشه. نه، همه اینها را پروردگار داده، از اینها استفاده بکن، ولی ایمان می طلبد که اعتمادت را به ذات پروردگار. از رسول الله صلی الله علیه وسلم پرسیدند یا رسول الله ما زانوی شترمون را ببندیم و به خدا توکل بکنیم یا نبندیم و به خدا توکل بکنیم؟ فرمود ببندید و به خدا توکل بکنید. من روی همین حدیث عرض میکنم وقتی که به مسجد بیایی نگو من دیگه نماز میخوانم، کی میتونه ماشین منو ببره؟ نه، ماشین را خوب قفل کن، دزدگیر را هم فعال کن، اگر اون قد کنی در هم فعال کن، ولی به اینها اعتماد نکن. بگو رب این حفاظت میکنه، بعدا بیا نمازت را بخون. لذا همه اسبابی که الله عزوجل به ما عطا کرده از این اسباب خوب بهره بگیریم، ولی اعتماد علیه توکلتو. یعقوب چی میگه؟ چه زیباست این آیه. یعقوب علیه السلام همه تدابیر را، همه برنامه ریزی را میکنه، اول که فرزندش را نمیذاره، بعدا که میگذاره سوگند میگیره. اینا همه اسباب، عهد میگیره، تعهد میگیره که مبادا آسیبی برسونید، از طرف شما کوتاهی نباشه در حفظ بنیامین. بعدا اسباب دیگر را هم متوسل میشه. فرزندانم یک جا نرید، از یک در نرید. همه این تدابیر، همه اسباب را برای حفاظت بنیامین و فرزندان دیگرش بکار میبرد. آخر میگه ببینید که نظر شما به این اسباب نباشه. علیه توکلت ان الحکم الا لله. حکم مال الله است، هر فیصله که او بخواد میشه. اون که ما برنامه ریزی میکنیم این برنامه ریزی انسانی ماست. علیه توکلت، فقط و فقط بر او توکل کردم. و علیه فلیتوکل المتوکلون، فقط و فقط بر الله باید توکل بکنند تمام توکل کنندگان، تمام کسانی که اهل توکلند. الله می فرماید ولما دخلوا من حیث امرهم ابوهم، زمانی که داخل شدن فرزندان از همون راهی که پدر اونها را امر کرد. امرهم ابوهم یعنی به همون تدبیر، با همون سیاست، با همون برنامه ریزی پدر وارد شدند. اما پروردگار هنوز میخواهد این بنده بزرگش را، بنده بسیار مخلصی هست، بنده ای هست که تا به حال چندین سال هست انواع بلاها و رنجها دیده، ولی الله میخواهد به تکمیل برسد. اون امتحان مرحلهش پایان بیابد، هنوز تمام نشده، هنوز یک فراق هست، فراق دوم مانده. لذا الله تعالی میخواد فراق دوم را انجام بده. جدایی دوم بین پدر و فرزند سخته، ولی الله کارهایش را بهتر میدانه. گاهی بعضی از ما هم برایشون مشکلات میاد، تعجب میکنیم، بعضی ها به زبان هم میگوین خدا چرا این امتحان کرد. بعضی انسان ها هستند یک کسی را تعریف میکردند که الله عزوجل
بهش هیچ فرزند و اولاد نداده، بعد از سالها یک فرزند داد. این فرزند به محض اینکه جوان شد همین خدا ازش گرفت. انسان تعجب میکنه که الله عزوجل تک فرزند این را اونم بعد از سالها انتظار بهش داده چرا ازش گرفت؟ الله کارهایش را خودش بهتر میدوند. لذا قطعا بدونید که خیر را الله میداند. عسى ان تکرهوا شیئا و هو خیر لکم، چیزی را نمیپسندید ولی خیر شماست. عسى ان تحبوا شیئا و هو شر لکم. لذا الله عزوجل میخواد هنوز این بندهش را امتحان بکند. الله میفرماید ما کان یغنی عنهم من الله من شیء، یعنی این تدبیر یعقوبی، این برنامه ریزی یعقوبی دفع نکرد، دور نکرد از آنها یا فایده نبخشید به اونها. من الله من شیء، یعنی من قضاء الله، از قضاء الهی، تقدیر الهی چیزی را، خدا یه چیزی را در تقدیر نوشته بود. وقتی که خدا در تقدیر بنویسد و فیصله مبرم و محکمی خدا بکند، پیغمبر هم دعا بکند، برنامه ریزی بکند، تدبیر بکند، هم کاری از دستش ساخته نیست. کاری که رب بخواد بکند هیچ کس نمیتونه جلویش را انجام بده. لذا الله میفرماید این تدبیر جلوی قضای الهی را نگرفت، الا حاجتا فی نفس یعقوب قضاها، الا این استثناء منقطع است. لکن یک تدبیری بود اینجا، حاجت به معنی تدبیری که نیازمندش بود، تدبیرش بود که در دل یعقوب بود، او را انجام داد. بالاخره اگر این را نمی کرد بیشتر می سوخت، بیشتر فشار می آورد که کاش این کار را می کردم. حالا این کار را کرد، بالاخره فردا میگه من که برنامه تدبیرم را کردم، برنامه ریزیم را کردم، قطعا خیری هست. این مقدار انسان را تسلی میده. گاهی انسان بالاخره برای مریض خودش هر اقدام لازم را انجام میده، ولی خدا میخواد که بیشتر در دنیا نماند دیگه، تمام شده زندگیش. بعدا این انسان را میبینیم که صبور است، میگه الحمدلله هر چی که در درجه اسباب بود برای این فرزندم، برای این برادرم انجام دادم. اما کسی انجام نده اون بیشتر فشار میاد. لذا الله همین میفرماید که این تدبیری بود که در درون یعقوب بود، این را به جا آورد. اما الله عزوجل میفرماید یعقوب انسانی هست لذو علم، اما علمش را ما بهش دادیم. و انه لذو علم لما علمناه، میدانست چیزهایی را، دانشش را داشت، اما اونهایی که ما بهش یاد دادیم همه چیز را نمیدانند به اندازه‌ای که خدا بهش داده. و انبیاء علیهم الصلوات و التسلیمات قبلا من خدمت شما عرض کردم علمشون کسبی نیست، علمشون وهبی هست، مستقیما خدا خودش بهشون میده. به همه انبیاء علم آدم الاسماء، علمک ما لم تکن تعلم، علمناه صنعة لبوس. هر جا خدا میگه ما به پیامبر تعلیم دادیم، اینجا هم میگه لما علمناه، ما بهش هر چی داده بودیم دادیم. ولكن اکثر الناس لا يعلمون، اما اکثر مردم نمیدانند حکمت تدابیر الهی را. اما یعقوب تسلیم بود، راضی بود. بالاخره وقتی که آمدن پیش یوسف علیه السلام و برادران را ملاقات کرد، مجدد یوسف از اونها اکرام کرد، از اونها پذیرایی کرد، اکرامشون کرد. و یوسف علیه السلام تدبیر و برنامه ریزی کرد که با برادرش تنها باشد. حالا اهل تفسیر گفتن که دو نفر اینها را قرار داد و این گفت این یکی تنهاست، این را من با خودم میبرم. بالاخره وقتی که پشت پرده برد، جایی که هر دو برادر تنها شدند، اونجا یوسف علیه السلام خودش را به بنیامین معرفی کرد. گفت من یوسفم، همون برادر گم شده هستم. بنیامین بالاخره بی اختیار شد، احساساتی شد. یوسف گفت نه، تحمل کن، صبر کن، هنوز کار داریم. گفت که دیگه من نگذار با اینها برم. گفت که من برنامه ریزی میکنم، هر کاری که خدمه من انجام میدهند تو هیچ عکس العمل نشان نده و تو بالاخره هر کاری میکنن تسلیم شو. با این تدبیر که این تدبیر را پروردگار بهش نشان داد. ولما دخلوا على یوسف آوا الیه اخاه
زمانی که داخل شدن، بار دوم آمدن به شهر تبس، داخل شدن بر یوسف، آوا الیه اخاه، برادرش را جای داد پیش خودش، یعنی برای استراحت پیش خودش برد. قال انی انا اخوک، من برادرت هستم، من یوسف گم شده هستم. فلا تبتئس بما كانوا یعملون، غمگین نباش، پریشان نباش، هر کاری که میکنند، هر کاری که میکنند تو ناراحت نباش. وصال نزدیک ہے، فرج نزدیک ہے، لذا صبر کن. الله بهتر میداند از اون حالتی که برای بنیامین پیش آمد. قرآن همه چیز را ذکر نکرده، ولی هر یکی از ما برداشت هایی داریم و میدونیم که چی شده. خدا میدونه که اون شب بنیامین با چه احساساتی مواجه شد، با چه وضعیتی استراحت کرد. فلما جهزهم بجهازهم، این تدبیر یوسفی، یوسف الان برنامه ریزی و تدبیر میکنه، اما این تدبیر یوسفی از آیات بعد معلوم میشه بنابر دستور پروردگار. فلما جهزهم بجهازهم، زمانی که جهاز اونها را تجهیز کرد، یعنی وسایل اونها را آماده کرد، جعل السقایة فی رحل اخی، سقایه را قرار داد در وسایل برادرش، اون کجاوه یا اون وسایل یا اون عرض کنم گونی کیسه گندمی که مال برادرش بنیامین بود اونجا قرار داد. حالا یوسف خودش یا معتمد علیه یوسف، قرآن نگفته، بالاخره از سوی یوسف بود. این سقایه هست یا عرض به خدمت شما که اون کیل گندم هست، چون در آیات بعدی می آید که نفقد صواع الملک، ما اون کیل پادشاه را که با اون گندم را کیل میکرد اون را گم کردیم. اینجا آمده سقایه، سقایه به اون ظرفی میگن، به اون پارچی میگویند که تو اون آب میخورند. حالا علما نوشتن قدیما مثل زمان ما نبود که هر چیز جدا باشه، اون ظرف خورش نمیدونم جدا هست، مال برنج جدا هست، مال اون یکی دیگه جدا هست، مال دیگری جدا هست، هر یکی که چیز دیگری بریزی توش مردم میخندن، مسخره میکنند که چرا تو این ظرف مثلا خورش خوری برنج ریخته. اون زمان نه، اون زمان بالاخره یه چیزی چندین مصرف داشت. همین سقایه هم آب بود، برای آب بود، و هم برای چی بود؟ برای کیل و پیمانه بود، اما یه چیز ارزشمندی بود. معلوم میشه از نقره بود، مفسرین نوشتند، و ارزش زیادی داشت. لذا یوسف علیه السلام گاهی که آب مصرف میکردن، آب می نوشیدن، هم در همون، و گاهی که کیل میکردن هم به وسیله اون. خب جعل السقایة فی رحل اخی، در وسایل برادرش گذاشت. ثم اذن مؤذن، بعدن اعلام کننده اعلام کرد ایتها العیر، ای کاروانیان، مثل اینکه شما دزدی کردید، انکم لسارقون، شما سارقید، شما دزدید. اونها تعجب کردن، قالوا و اقبلوا علیهم ماذا تفقدون، آنها گفتند بعد از اینکه روبرو شدند، رو در رو شدند، گفتند چه چیزی گم کردید که ما را متهم میکنید؟ قالوا نفقد صواع الملک، اون پیمانه شاهی را ما گم کردیم، اون پیمانه مخصوص قصر و کاخ را که به وسیله اون پیمان میکنیم، کیل میکنیم برای مردم و به مردم گندم میدیم، اون را شما برداشتید چون بعد از شما گم شد. و بعد سیاستی بازی کردن، نقش بازی کردن، گفته هر کسی خودش بیاره، ما یک کیل دیگه بهش میدیم، اضافه بهش میدیم گندم، خودتون بیارید. ولمن جاء به حمل بعیر، هر کسی بیاورد او را حمل بعیر، یک بار دیگه، یک بار شتر. و انا به زعیم، این معلن اعلان کننده چی میگفت؟ همین مؤذن معلن میگفت انا به زعیم، من خودم ضامنم، یک شتر بار دیگه بهش میدیم. قالوا تالله لقد علمتم، اینها میگفتن، سوگند یاد کردن، این سوگند
هم برای تعجب بود که شما میدونید، تالله به خدا سوگند، شما میدونید ما جئنا لنفسد فی الارض، ما برای فساد نیامدیم. نفسد یعنی نسرقه، ما برای دزدی که نیامدیم. و ما کنا سارقین، اصلا پیشه ما سرقت نیست، در نسل ما سرقت وجود نداره، عادت سرقت نیست. اونها گفتن وقتی شما مطمئن هستید، از شما سوال میکنم، اگر یه وقتی ثابت شد که شمایید، از میان بارهای شما گیر آمد، اون وقت تکلیفتون چی میشه؟ جزایتون چی میشه؟ قالوا فما جزاؤه ان کنتم کاذبین، جزایش و کیفرش چی خواهد بود اگر شما دروغگو بودید؟ قالوا جزاؤه من وجد فی رحله فهو جزاؤه، جزای آن کسی که این در وسایل او پیدا شد، اون خودش جزایش هست، اون خودش باید جورش را بکشد. هر کسی دزد بود، با بقیه کار داشته نباشید. شریعت ما، دین ما این را میگه. و بعد تشریح کردند. این را خدمت شما عرض کنم که مفسرین میگن در شریعت یعقوبیه اینطور بود که اگر کسی دزدی میکرد، دزد اگر چیز ارزشمندی برمیداشت، باید برای صاحب، علاوه از این که اون جنس را باید برگرداند، اون کالا را برگرداند، 1 سال برای صاحب مال باید مفت خدمت بکند، باید تمام امور خانهش را انجام بده. اینها بر اساس همون شریعت خودشون گفتن هر کسی که این کار را کرده بود خودش جزای دیگه، 1 سال مال شما، 1 سال برای شما خدمت بکنه. اما در قانون مصر، در قانون پادشاه مصر، جزای دزد چی بود؟ اگر کسی دزدی میکرد، هر اندازه که ارزش اون مال بود، همون مال را باید برمیگردند، به همون اندازه ارزشش باید هم برمیگردند، باید جریمه میداد. مثلا مالی برده ارزشش 2000 درهمه، حالا این مال را باید برگردانه، پس بده، 2000 درهم دیگه هم باید پول بده، جریمه بده. خب از این دوتا خدای عزوجل به یوسف تدبیر نشان داد که شما بگو که هرچه در شریعت خود شماست. به همین خاطر اون جارچی، اون معلن، اعلان کننده گفت که بر اساس فقه خود شما یا بر اساس قانون خود شما جزایش چیه؟ اونها گفتن من وجد فی رحله فهو جزاء كذلك نجزی الظالمین، الظالمین بالسرقه، ما کسانی که به سرقت ظلم بکنند، یعنی دزدی بکنند و این ظلم را مرتکب بشن، ما این گونه پاداششون میدیم. لذا اونها هم تفتیش کردند و اونها هم شروع کردند جستجو کردن را، اما اول از برادرهای دیگه شروع کردند. فبدأ بأوعیتهم، آغاز کردند با کالاهای اونها، با ظروف اونها. قبل وعاء اخی، قبل از اون ظرف برادر یوسف. ثم استخرجها من وعاء اخی، اما سریع آخر که شد بیرونش کردن از ظرف برادر یوسف بنیامین. الله تعالی اینجا می فرماید کذالک کدنا لیوسف، این گونه ما تدبیر کردیم، این تدبیر را ما بهش نشون دادیم. یعنی ما گفتیم که این کار را بکن تا برادرت پیشت بمانه، تا باز هم پدر از یک فرزند دیگه هم جدا بشه. ای علمناه الاحتیال باخذ اخیه، جلاله میگه این حیله را ما نشان دادیم که برادرش را این گونه بگیرد، و الا بر اساس قانون مصر یوسف نمیتوانست که بنیامین را نگه داره، باید جریمه مالی میکرد. ما کان لیأخذ اخاه فی دین الملک، نبود که بردارد بگیرد برادرش را در قانون پادشاه، الا ان یشاء الله، مگر این که خدا بخواهد، مگر اینکه خدا بخواهد. لذا خدا خاص به این تدبیر. نرفع درجات من نشاء، درجات هر کسی را ما بخوایم بالا میبریم با نشان دادن تدبیر، علم، دانش. و فوق کل ذی علم علیم، بر هر ذی علم یک علیمی هست، بر هر عالم عالم تری هست، اما بالاترین عالم
و عالمترین خود رب العالمین هست. و ینتهی الی الذی لا عالم مثله ولا فوقه. همه این علوم به اون عالم حقیقی برمیگردد. لذا این بی انصاف ها به محض اینکه دیدن که بنیامین این کار را کرد، از ترس اینکه با خودشون کاری داشته نباشد، فورا شروع کردن که این برادر ما دزده، برادر دیگری هم داشت اون هم دزد بود. قالوا این یسرق، اگر این دزدی کرد فقط سرق اخ له من قبل، برادر دیگرش قبل از این هم دزدی کرده. به یوسف میگفتن. اما قربان صبر پیغمبری بریم. فاصرها یوسف فی نفسه، یوسف همه اینها را در دلش مخفی کرده. ولم یبدها لهم، برای اونها چیز اظهار نمیکنه. اما تو دل میگه چی میگه؟ قال انتم شر مکانا، شما بدترین انسان هستی از نظر جایگاه. این چه تهمتی که به من هم میزنید؟ والله اعلم بما تصفون، خدا بهتر میدونه اون چیزی که شما بیان میکنی که واقعیت چی بوده. حالا مفسرین میگویند که یوسف علیه السلام در بچگی عمه‌اش، یعنی خواهر یعقوب علیه السلام، یه چنین نقشی با یوسف بازی کرده بود. حالا این برادران اشاره به اون داشتن، ولی خب همه میدونستن اونجا دزدی در کار نبوده، اونجا هم همین نقشی بوده، ولی اینها چون که با یوسف مشکل داشتند، حالا به نام هر دو برادر دزدی میکنن. اونجا چی بود؟ اونجا بعد از اینکه مادر یوسف علیه السلام در زمان زایمان بنیامین فوت کرد، یوسف را برای نگهداری عمه‌اش برد. عمه‌ای داشت یوسف که خواهر حضرت یعقوب بود، خیلی یوسف را دوست داشت. تا چند سالگی او حضانت یوسف و نگهداری یوسف را به عهده داشت، تا اینکه یوسف مقداری بزرگ شد بازی میکرد، ولی او بدجوری به یوسف علاقمند بود، نمیتونست برای لحظه. یوسف یک موجود دوست داشتنی بود، برای همه بود، اما وقتی برای پدر و برای عمه که با اونها زندگی کرده، شما تصور بفرمایید چقدر برای اونها جداییشون سخت. وقتی که یوسف بزرگتر شد، 6 ساله شد، یعقوب دیگه میخواست پیش خودش بیاره یوسف را، برای او خیلی سخت. هر کاری کرد یعقوب قانع نشد. آخر اون یوسف را تحویل داد. اما وقتی که وسایل یوسف را تحویل داد، در لابلای لباسهای یوسف و وسایل یوسف یک کمربندی که از پدرش حضرت اسحاق به ارث مانده بود و مال سهم اون خواهر بود، کمربند ارزشمندی بود، اون را گذاشت در لباسهای یوسف. و بعدا وقتی که یوسف را آوردند خانه یعقوب، روز بعد آمد گفت که کمربند من گم شده و قطعا از فرزندان تو آورده. بعدا از وسط وسایل یوسف پیدا کرد و به این بهانه گفت که یوسف را باید 1 سال من ببرم، جریمه یوسف است. حضرت یعقوب متوجه شد که این خواهرم برای اینکه یوسف پیشش باشه چقدر حیله بازی میکنه، چه تدبیری میکنه. لذا یعقوب علیه السلام بیشتر مبارزه نکرد و گذاشت 1 سال دیگه یوسف پیش خواهرش باشه. لذا اینها اشاره اون جریان را هم یعقوب میدونست که یک بالاخره جریان خود ساخته هست و هم برادرانش میدانستند. اما ظلمی که اینها کردند اینجا بدون تحقیق، درباره بنیامین هم دزدی گفتند، درباره یوسف هم دزدی را نسبت دادند. قالوا این یسرق، گفتند اگر سرقت کرده امروز، فقد سرق اخ له من قبل، همانا سرقت کرد برادرش که برادر این قبل از این برادر حقیقیش، قبل از این در زمانهای گذشته، اون وقت که پیش ما بود و هنوز گرگ نخورده بود، اون زمان دزدی کرد. فاصرها یوسف فی نفسه، یوسف این راز را در دلش مخفی کرد. ولم یبدها لهم، اظهار نکرد برای اونها. قال انتم شر مکانا، اما در دل گفت، در دل چه چیزی را مخفی کرد؟ در دل گفت انتم شر مکانا،
شما از نظر مکان و جایگاه بدترین افراد هستید. والله اعلم بما تصفون، خدا بهتر میدوند اون چیزی که شما میگید واقعیت داره یا نه، یک چیز خود ساخته هست، یا اینکه شاید این روایت هم روایت درستی نیست. اینها از روی بالاخره کینه‌ای که با این برادران داشتند این تهمت را گفتند. بالاخره بعد از اون بیادشون آمد که ما آخه چطور بدون بنیامین بریم پیش پدر. پدر واقعا قابل ترحم بود، سالهای سال داشت گریه می کرد و بنیامین را بعد از یوسف لحظه از خود جدا نمی کرد. الان ما بدون بنیامین بریم این بار سخت بود، لذا خواهش کردند. قالوا یا ایها العزیز، ای عزیز. اینجا مفسرین نوشتند که یوسف قبلا عزیز نبود. عزیز مصر اون فوتیفار بود، اون کسی که شوهر زلیخا بود. اما معلوم میشه که یوسف علیه السلام حالا این زمان به اون جایگاه سروزیری رسیده بود. سروزیر را و کسی که در رأس وزرا بود، رئیس الوزراء را میگفتند عزیز مصر. تمام وزرای دیگه زیر نظر او بودند. یوسف علیه السلام ضمن اینکه اون مسئولیت دارایی ها را داشت، سیلوها را داشت، عزیز هم شده بود. به این خاطر او را خطاب کردن به عزیز مصر. حالا اون فوتیفار یا عزل شده بود یا فوت شده بود، تو قرآن نیست، ما هم بهش نمی پردازیم. قالوا یا ایها العزیز، ای عزیز مصر. ان له شیخا کبیرا، ان له ابا شیخا کبیرا. این برادر ما که با ما آمده، آخه پدری داریم، پدر اونم پیرمرد بزرگی هست، نمیتونه بیشتر تحمل بکنه. یوسف هم میدونه بیشتر نمیتونه تحمل بکنه، ولی دستور پروردگار است. چه میشه کرد؟ برای یوسف هم این سخته که خودش را به پدر معرفی نمیکنه، پدر را نمیخواد. اصلا یوسف نمیدونه که پدر تاب میاره، قبل از اون سکته میکنه، میمیره. لذا ولی یوسف هم این کار را داره میکنه، برایش امتحان بزرگی هست. یوسف دغدغه پدر زیاد داره، لذا میگه ان له ابا شیخا کبیرا، پدری دارد پیرمرد بزرگی هست. فخذ احدنا مکانه، یکی از ما را به جایش بگیر، یکی از ما را نگه دار، اینو بذار. که پدر نسبت به این یک دلبستگی خاصی داره. انا نراک من المحسنین، ما تو را آدم نیکوکار میبینیم یا رحمدل میبینیم، ترحم ویژه‌ای داری. لذا با توجه به ترحم تو، با توجه به اون عرض کنم احساساتی که در درون تو دیدیم که نشأت میگیرد از رحم، از تو میخوایم این برادر ما را بگذاری. اما یوسف چون مأمور است و معذور، میگه قال معاذ الله، قال معاذ الله ان نأخذ الا من وجدنا متاعنا عنده. پناه به خدا این که ما بگیریم مگر کسی را که یافتیم کالایمان را پیش. ما این کار را نمی کنیم که بالاخره جرم را کسی دیگه بکنه و دست کسی دیگر را قطع کنیم، گناه را کسی دیگه بکنه و کسی دیگر را به عنوان خویشاوند، به عنوان برادر. همونطور که خیلی در دنیا مرسوم است، یک پسری جنایتی میکنه، فرار میکنه، پدر را میگیرن زندان میکنند. پدر چه گناهی کرده؟ بر پسر میخوان فشار بیارن. خب پسر بر پسر میخوای فشار بیاری، اینجا پدر داره از بین میره. این ظلم است، این در هر قانونی باشه باطل است. لذا میگه که پناه به خدا این که ما بگیریم الا من وجدنا متاعنا عنده، مگر اون کسی که کالایمان را پیش اون یافتیم. انا اذا لظالمون، اگر این کار را بکنیم ما در این هنگام از ستمگران خواهیم بود، ظالم خواهیم بود و ما اهل ظلم نیست. در آیات گذشته بحث داستان سیدنا یوسف علیه السلام و پدرش تا اینجا خوانده شد که بعد از اینکه برادران از پدر تقاضا کردند که در سفر دوم باید بنیامین را با خودشون همراه ببرند،
و بدون همراهی بنیامین گندم گرفتن و خوراکی که باید برای خانواده بیاورن ممکن نیست. پدر مجبور شد در شرایط سختی با تعهداتی و با سوگندی که به فرزندانش داد و از فرزندان تعهد گرفت، بنیامین را همراه بفرستد و توصیه هایی فرمود که اینها به تمام توصیه ها عمل کردند، اما تقدیر الهی و فرمان الهی چیزی دیگه بود که یعقوب علیه السلام از آن خبر نداشت. لذا سیدنا یوسف علیه السلام بعد از اینکه خودش را به برادرش معرفی کرد، برادر را گفت ما در یک نقشه و یک برنامه ریزی شما را پیش خودمون نگه می‌داریم، شما نگران نباشید و هیچ اقدامی از خود نشون ندهید. چنانچه اون برنامه اجرا شد، اون نقشه اجرا شد و اصلش این نقشه از سوی خدای عزوجل بود. الله تعالی می فرماید کذالک کدنا لیوسف، برای یوسف این تدبیر را ما برنامه ریزی کردیم، این تدبیر را ما به ایشون نشان دادیم. بعد از اینکه یوسف را نگه داشتند به عنوان صواع ملک، پیمانه شاهی، برادران هرچی اصرار کردند که کسی از ما به جایشون باشد، یوسف علیه السلام قبول نکرد بعد از اینکه بنیامین را نگه داشتند. لذا وقتی که مایوس شدند، ناامید شدند، با هم دیگه مشوره کردند. قرآن می فرماید فلما استیأسوا منه، وقتی که از بنیامین ناامید شدند، منه مرجع به بنیامین برمیگردد یا به عزیز مصر برمیگردد، یعنی از اینکه اون عزیز مصر با اونها همکاری بکند از این مایوس شدند. خلصوا نجیا، جدا شدند در حالی که با هم دیگه جلسه خصوصی، نجی میگوین سرگوشی را، دو نفر با هم دیگه خصوصی صحبت بکنند یا چند نفر، این را میگند نجی، یعنی با هم نشست خصوصی برگزار کردند که الان چه باید بکنیم. بعد از اینکه این نشست را برگزار کردند، اون برادر بزرگتر که بعضی میگن اسمش یهودا بود یا یهوزا بود و بعضی اسامی دیگری گفتند، اون یادآوری کرد ظلمی و اجحافی که در گذشته در حق پدر کردند و هنوز پدر در داغ اون فراق و اون جدایی هنوز می سوزد و کاری از دست ما ساخته نیست. شما اون کار را با پدر کردید، حالا چگونه میتونیم جلوی پدر ظاهر بشیم؟ حداقل مشوره اینه که من اینجا بمانم و من این سرزمین را، این شهر را، یعنی مصر را من ترک نمی کنم تا اینکه برادرم آزاد بشه یا اینکه خود پدر دستور بده که تو برگرد. لذا شما بقیه برید، شما برید که اونجا پدر هم نگران هست و ایشون هم منتظر هست، ولی من اینجا میمانم. جمع‌بندی این مشوره و خلاصه این مشوره به همین شد. خداوند میفرماید قال کبیرهم، بزرگ اونها گفت، بزرگی به اعتبار سن معمولا یا به اعتبار عقل و درک، الم تعلموا ان اباكم قد اخذ عليكم موثقا من الله، آیا نمیدانید که پدر پیمان گرفته از شما؟ پیمان من الله، از خدا، یعنی به نام خدا گرفته. همه ما تعهد دادیم و خدا را در وسط قرار دادیم. و من قبل ما فرطتم فی یوسف، آیا نمیدانید آنچه که کوتاهی کردید قبل از این درباره یوسف، در باب یوسف و در مورد یوسف چه کوتاهی کردید،
چه ظلمی ما کردیم. لذا ظلم و ستم بزرگی بود. بنابراین این هم جزء مشوره هست و هم جزء فیصله هست. به همین فیصله و شد، به همین جنبندی شد. فلن ابرح الارض حتى یأذن لی ابی او یحکم الله لی. من هرگز این ارض را، این سرزمین را، یعنی ارض مصر، این سرزمین را ترک نمی کنم حتی یأذن لی ابی، حتی پدر به من اجازه بده. پدر بگه که بیا، دستور بده، اجازه بده که من بیام، میام. در غیر این صورت من اینجا را ترک نمی کنم. او یحکم الله لی، یا خدا خودش برای من یه فیصله بکنه، یه فیصله خوب بکنه، برادرم را آزاد بکنه، بتونم دست برادرم بگیرم، میام. بغیر از این صورت برای من آمدن ممکن نیست، معنا ندارد. و هو خیر الحاکمین، اما اینجا امید دارند به فیصله خوب الهی. و هو خیر الحاکمین، اون بهترین فیصله کنندگان است، بهترین حاکم هست. اون به وقتش بهترین فیصله را می فرماید. لذا شما برید اون چیزی که مشاهده کردید به پدر بگید. ارجعوا الی ابیکم، برگردید به سوی پدرتان. فقولوا یا ابانا ان ابنک سرق، بگوید ای پدر همانا فرزند تو دزدی کرد، ما دیدیم. و ما شهدنا الا بما علمنا، ما گواهی دیگه نمیدیم مگر اون چیزی که خودمان میدونیم. یعنی چه چیزی را ما دیدیم؟ من رؤیتنا الصواع فی رحل بنیامین، ما خود ما همین قدر مشاهده کردیم که اون پیمانه در وسایل بنیامین بود، این را ما مشاهده کردیم، ما به این گواهی میدیم. دیگه این که برداشته، چطور برداشته، ما به این گواهی نمیدیم، ما از این خبر نداریم. و ما كنا للغیب حافظین، و ما نسبت به غیب بالاخره غیب را نمیدانیم، حفظ نیستیم، به این معنی که اطلاع نداریم، خبر نداریم از پشت پرده، از اون چیزی که در خفا انجام گرفته ما نمیدونیم. اما اگر شما باور ندارید، این بار ما شاهد داریم. گویا اشاره میکنم مثل اون دفعه قبل نیست، برای جریان یوسف هیچی نبود، هیچ مدرکی، هیچ شاهدی بغیر از اون پیراهن دروغین که قرآن تعبیر میکنه قمیص کذب، پیراهن دروغین، چیز دیگه نبود. اما الان نه، الان کنعانیان با ما همراه بودند، اونها شاهد قضیه هستند، اونها همه چیز را دیدند. واسأل القرية التي كنا فيها، سوال کن ای پدر از قریه. اون قریه منظور از قریه مصر است، اون قریه که ما در آن بودیم. لفظ قریه به زبان عربی هم به روستا میگه، هم به شهر اطلاق میشه. اون زمان مصر شهری بود، بقیه قریه بود، اما قرآن به اون هم قریه میگه. اون قریه‌ای که ما بودیم، برو از اونجا سوال کن، اونجا کلی شاهد هست، خود مامورین اونجا شهادت میدهند. والعیر التي اقبلنا فيها، و همچنین شاهد دوم، اون قافله، اون کاروانی که در اون کاروان ما برگشتیم، از اونها بپرس. و انا لصادقون، ما در این مسئله صادقیم. لذا به پدر بگویید. برادران آمدند، پدر که لحظه شماری می کرد و هر روز چشمش براه بود که فرزندانم برمی گردند، بنیامین برمی گردد و با خودشون خوراکی میارند، گندم میارند. می بیند که برگشتن اما دوتایشون نیست. بنیامین که مقصود اصلی هست همراه نیست و دومی هم همراه نیست. دومی که در قرآن فقط آمده که برادر بزرگ، قال کبیرهم، ما بقیه هستند. پدر میپرسه جریان چیه؟ کل این جریان را برایش تعریف کردند. اما یعقوب علیه السلام به دلش ننشست، قیاس کرد به اون خیانت گذشته، به جنایت گذشته. گفت قال بل سولت لكم انفسكم امرا،
بلکه نفس شما و درون شما برای شما یه امری را تسویل یعنی تزیین کرده، آراسته کرده. چیزی که از نظر شما خوب است اون را داری به من تحویل میدید. حقیقت را خدا میدوند. فصبر جمیل، باز هم این سیرت پیامبری هست. فصبر جمیل، ای صبری صبر جمیل. این دومی صبر من صبر جمیل هست. صبر جمیل قبلا گفتیم اون صبری را میگن که در اون هیچ شکوهی نیست، در اون شکایتی نیست، گلایه‌ای از خدا نیست. نمیگه انسان خدایا چرا با من این کار را کردی، چرا فرزند منو گرفتی. بعضی مردم این نوع شکایت ها و گلایه ها را میکنند. اما صبر جمیل این هست که هیچ چیزی بر زبان بغیر از شکر خدای عزوجل و حمد سپاس خدا نباشد. و بعد ببینید پیغمبر چقدر امیدوار هست. انسان در هر شرایطی که در دنیا قرار دارد باید امید وافر داشته باشد. حضرت یعقوب میگه عسى الله ان یأتینی بهم جمیعا، من از الله توقع دارم، امید دارم که برای من همگی را بیارد، همه بیاند، نه تنها بنیامین، نه تنها یهودا، یوسف هم بیاید، همه بیایند. یأتینی بهم، بهما اگر دوتا بودن در زبان عربی صیغه تثنیه استفاده میشد، بهما آن دوتا را می آورد. بهم اشاره میکنه هم یوسف و هم این دوتا. انه هو العلیم الحکیم، همانا اون ذات پروردگار ذاتی هست هر چیز را میداند، او بهتر میداند. این که میگیم یعقوب علیه السلام در سیرتش تسلیم و رضا هست، اینه که هر چی که از سوی پروردگار میاد هم تسلیم میشه هم راضی. میگه خداوند هم میداند هم کارهای الهی با حکمت است، هر کاری که میکند از روی حکمت او بهتر میدوند. او تربیت بندگان خودش را در نظر دارد. لذا بالاخره طبیعی هست از این فرزندان دلگیر بود، از قبل دلگیر بود. این دومی هست. لذا روی از اینها برگرفت، از اینها اعراض کرد، به اون خلوتخانه خودش رفت، اون جایی که همیشه با خدایش سخن میگفت در اونجا قرار گرفت و دوباره یوسف را یاد کرد. و تولی عنهم و قال یا اسف علی یوسف، ای وای بر یوسف، ای حسرت بر یوسف. یوسفی که 40 سال پیش گم شده امروز غمش دوباره تازه شد، دوباره جدید شد. من ده عرض می کنم که گاهی انسان یه غمی داره، غم بسیار سنگینی هست، غم بسیار سختی هست، بعداً یه غم دیگه براش می آید، اون غم کهنه تازه میشه. حالا این غم جدید بزرگ باشه یا کوچک باشه، اون غم کهنه تازه میشه، جدید میشه. گاهی کسی را میبینی که عزیز خودش را از دست داده چند سال پیش، اما حالا یه اتفاق جدید براش میاد، از اون گذشته شروع میکنه، یاد میکنه، احساس میشه که اون غم تازه شده، جدید شده براش. لذا در اون خانه میره و با خدایش راز و نیاز میکنه و بر یوسف تأسف میخوره، حسرت میخوره، به اندازه گریه میکنه که قرآن میگه و بیضت عیناه من الحزن، چشمهایش سفید شد از بس که غمگین بود. سبحان الله. الله عزوجل میفرماید که بینایش را از دست داد. وقتی که انسان چشمش سفید باش بشه، کنایه از این که بینایی را از دست داد و قلبش پر از غم بود، پر از اندوه بود. الله میفرماید و تولی عنهم و قال یا اسفا علی یوسف، از فرزندانش اعراض کرد، روی گردانی کرد، روی برتافت. و قال یا اسفا علی یوسف، گفت ای حسرت بر یوسف، ای وای بر یوسف. و بیضت عیناه من الحزن، چشمانش از غم
از بس که پریشان بود، غمگین بود، سفید شد، بینایی را از دست داد. فهو کظیم. و از درون، خدا هم از برون صحبت میکنه هم از درون، چون خداوند از درون خبر داره. فهو کظیم، الله میفرماید داخلش یعنی قلبش پر از غم بود. انسان گاهی دلش چنان میگیره، دلش میخواد یه جای خلوت بکنه و یه فریادی بزنه، تخلیه بکنه خودش را. لذا جلوی فرزندان چه کار میتونست بکنه؟ کظیم یعنی دلش پر غم بود، کسی نبود که با او تخلیه بکنه خودش را، دلش را خالی بکنه. و اما فرزندان، اونا که نمیفهمیدن درد پدر چیه، اونا نمیدونستن فراق فرزند یعنی چه، اونا منت گذاشتند. اونا در این شرایط اینقدر فراست نداشتند، حکمت نداشتند که در این شرایط باز هم پدر را کوبیدند، بر پدر منت گذاشتند. قالوا تالله تفتأ تذکر یوسف، قسم به خدا تو همواره یوسف را یاد میکنی، همیشه یوسف را یاد میکنی، از اون ذکر میکنی، او خیلی گذشته. حتی تکون حرضا، حتی که هلاک میشه. تکون حرض میگه اون مریضی که انسان را به هلاکت نزدیک کنه، به مرگ نزدیک کنه، یعنی داری خودت را میکشی به تعبیر ساده ما. او تکون من الهالکین، یا هلاک میشی، از بین میری. این چه خبره؟ همش یوسف بس دیگه، اونو فراموش کن. از حتی ذکر یوسف را و نام یوسف را تحمل نداشتن. اینا یک کاری کرده بودن، اونجا در اول سوره خواندیم، گفتن که یوسف را ببریم حتی پدر متوجه ما بشه، فقط یک سو به ما بشه، ما را دوست داشته باشه. اما عکس شد، دلبستگی و وابستگی به یوسف بیشتر شد، فراموش نشد. بعد از این همه سال هنوز یوسف. اما پدر گفت که من با شما نمیخوام اصلا صحبت کنم، من غم درونم را، من اون عرض کنم درد بزرگی که در دل دارم، اون را فقط در محضر الله عزوجل عرض می کنم. قال انما اشکو بثی و حزنی الی الله. گفت جزی نیست که من شکایت می کنم، بثی از غمم، و حزنی و از درد بزرگم، الی الله بسوی الله، لا الی الخلق. من با شما چی کار دارم؟ و اعلم من الله ما لا تعلمون، من از الله میدانم آنچه که شما نمیدانید. یک پیغمبر نسبت به خدا معرفت و شناخت بیشتر دارد، او امید وافر و کامل به رحمت پروردگار داره. لذا شما با من کارتون نباشه، من گریه میکنم یا نمی کنم، غمگین هستم یا نیستم. شما برید بگردید، ناامید نباشید، هنوز بگردید یوسف را پیدا کنید. و برادرش را، برای دو تا برادر دیگه زیاد غمگین نبود، چون اینها جایشون مشخص بود. یکی تو زندان بود، یکی دیگه به گمان ایشون. یکی تو زندان بود که بیرون زندان منتظر او، اما او که از مدتی ناپدید است، برید برای او تلاش کنید، اون پیدا کنید. یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف و اخیه. ای فرزندان من بروید جستجو کنید، بررسی کنید، جستجو کنید برای یوسف و برادرش. ولا تیأسوا من روح الله، از رحمت الله ناامید نباشید. الله هر وقتی که بخواد بر بندگانش رحمت می فرماید. انه لا ییأس من روح الله الا القوم الكافرون، همانا ناامید نمیشه از رحمت الله مگر قوم کافر، کسی که خدا را قبول داشته نباشه، اعتقاد و باوری داشته نباشه، او ناامید هست. اما یک بنده مؤمن نباید ناامید باشه. برید بگردید، پیداش کنید. بالاخره نگذاشت فرزندان بمانند، دوباره فرزندان را فرستاد. این سفر سوم هست.
دو تا سفر قبلا انجام گرفته، این سفر سوم هست که می روند پیش یوسف علیه السلام و از شرایط پدر میگویند، از شرایط خانه میگویند، از فقر و گرسنگی میگویند، از ناداری میگویند، از چشمان پدر صحبت میکنند. تمام مسئله را که عنوان میکنند، حالا یوسف علیه السلام خودش را ظاهر میکنه، گویا که الان از سوی پروردگار اجازه دارد، قبل از این اجازه نداشته که خبر خودش را به پدر بده. حالا گویا اون امتحان الهی به کمال رسید. سبحان الله. الله تعالی چه حکمتی مد نظر دارد، یا اینکه خدای تعالی میخواد انسانهایی را به عنوان الگو برای ما بقیه نشون بده که خدا وقتی که برای بندگانش مصیبت میاره، برای بندگانش مشکلات میاره، اونم خواص به اندازه ای که قابل تحمل نیست، این اندازه میاره. لذا حکمت های شاید زیادی هست، ولی خدای تعالی تا این لحظه که این همه فراق انجام گرفته، یعقوب علیه السلام را مورد امتحان قرار داد. حالا دیگه مرحله امتحان تمام میشه. برادران دوباره میروند پیش یوسف و نمیدانند. اونجا عنوان میکنند، از آیه معلوم میشه هم از فقر خودشون، هم از بدحالی و پریشانی و غم و اندوهی که در خانواده هست، بالخصوص بر پدر هست، شرایط پدر، همه چیز اینجا تفصیلش نیست. فلما دخلوا علیه، زمانی که بر او داخل می شوند، بر عزیز مصر پیش او می روند، قالوا یا ایها العزیز، ای عزیز مصر، مسنا و اهلنا الضر، به ما و به اهل و عیال ما آسیب رسیده، مصیبت آمده، هم مصیبت جانی و غم و اندوه و هم مصیبت مالی. تنها کلید حل این مشکلات به دست شماست. شما هر دو کار را میتونی با ما بکنید، هم مشکل خانواده ما را بالاخره از اون بگذر، او را معاف بکن، و هم به ما گندم بده که ما داریم هلاک میشیم از گرسنگی. و جئنا ببضاعت مزجات، ما آوردیم بضاعت مزجات، این بار دیگه پولها را بر نگردانده. این بار چیزی که آوردند کالای بسیار مختصر و ناچیز، بضاعت کالا را میگند، اما مزجات ناچیز. بعضی گفتن مزجات یعنی ردیعه، کاسده، اونی که خراب باشد، اون نقره‌ای که در بازار خریدار نداره. لا تنفق فی الطعام الا بتجوز من البائع، یعنی هیچ کسی در عوض او غذا نمیده، گندم نمیده، مگر بائع، یک انسان کریمی باشه، یک انسان بزرگواری باشه که چشمهایش را ببنده و بگیره. چنین پولی هیچی نداریم. یوسف علیه السلام سرمایه اونها را هم دید، وضع آشفته اونها را هم دید، گزارش پدر را هم شنید. لذا گفت فاوف لنا الکیل و تصدق علینا، به ما کامل کیل بده و بر ما لطف کن. حالا بر ما لطف کن هم در باب کیل میشه، تصدق صدقه اینجا به معنی فضل است، بر ما فضل کن، هم به معنی چون که صدقه خاندان انبیا نمیگیرند، هم بر ما فضل کن که گندم کامل بده و هم فضل کن برادر ما را بگذار. ان الله یجزی المتصدقین، علت اینه که خداوند به کسانی که فضل میکنند، صدقه میدهند، لطف میکنند به بندگان، ترحم میکنند، پاداش بسیار زیاد میده. لذا از تو میخواهیم که این لطف را در حق ما بفرما. یوسف علیه السلام بیشتر از این نتوانست خودش را کنترل بکند. علامه نصفی در تفسیر مدارک نوشته ولما قال مسنا و اهلنا الضر، وقتی که گفت ای عزیز
برای ما و برای اهل و عیال ما، برای خاندان ما آسیب و مصیبت زیاد آمده. و تضرعوا الیه، در محضر یوسف اظهار عجز و تضرع کردند. و طلبوا منه ان یتصدق علیهم، و از یوسف خواستند که بر اونها فضل بکند، بر اونها لطف بکند. ارفضت عیناه، دیگه اشکهای یوسف جاری شد. ولم یتمالک، و بیشتر خودش را کنترل نکرد، نتونست بیشتر کنترل بکنه. لذا وقتی که صبر انسان به پایان برسد، کم کم حالت بی صبری باشد، این وقت خدای تعالی فرج میاره. لذا برای یوسف هم عرض کردم سخت بود فراق پدر. حالا پدر خبر نداره از فرزند، اما برای فرزند خیلی سخت‌تر است که خبر داره و هر روز میشنود که پدر چه گریه های و چه زجه هایی داره میکشه، ولی اجازه نداره، میتونه بره اجازه نداره. برای یوسف هم سخت بود، اما گویا الان اجازه یافت. ولم یتمالک، بیشتر خودش را کنترل نکرد. الی ان عرفهم نفسه، تا اینکه خودش را به اونها معرفی کرد با این تعبیر. چی فرمود؟ قال هل علمتم ما فعلتم بیوسف، آیا میدانید چه کردید با یوسف و برادرش؟ اذ انتم جاهلون، زمانی که شما جاهل بودید، از روی جهل کردید. سبحان الله، این اخلاق کریمانه یک پیغمبر که نسبت میده به جهل و نادانی، این برمیگرده به نادانی شما. نمیخواد زیاد اینها رو خجل بکنه، زیاد شرمندهشون بکنه. اذ انتم جاهلون قالوا ائنک لانت یوسف، اونا تعجب کردند وقتی که دقیق نگاه کردند، علائم را دیدند از همه چیز خبر داره. آیا تو یوسفی؟ واقعا یوسف هستی که از خانواده ما و اسم یوسف را هم داری میبری؟ قال انا یوسف و هذا اخی، من یوسفم، اینم برادرم هست، این بنیامینه، ما با هم برادریم. شما با من چه کردید؟ میدونید؟ قد من الله علینا، خداوند عزوجل بر ما لطف کرد، بر ما منت گذاشت، بر ما احسان کرد، این جایگاه را رب به ما داد، کار ما نبود. اما یوسف علیه السلام دو تا نکته که این دو نکته هم موفقیت هستند هم فرج هستند. اگر میخواهی در زندگی فرج بیاد، مشکلاتت حل بشه، این دو چیز را داشته باش. انه من یتقی و یصبر فإن الله لا يضيع اجر المحسنین. همانا شأن این است، سنت الهی این است، من یتقی، هر کسی از خدا بترسد، هر کسی در زندگی تقوا و پرهیزگاری را پیشه بکند. یکی از راههای حل مشکلات تقوا است. و من یتق الله یجعل له مخرجا، در سوره طلاق خواندید. هر کسی که در زندگیش تقوا باشد، خدا ترسی باشد، خداوند راه برون رفت از مشکلات را برایش فراهم می کند و روزی فراوان هم بهش میده. لذا اولین چیز یتقی، هر کسی که خدا ترس باشد. و دوم و یصبر، صبر کند. صبر چند نوع صبر داریم. صبر بر مصیبت که یک بخشش هست، صبر بر طاعت یعنی استقامت بر طاعت و بندگی، همیشه عبادت کند. صبر بر ترک معصیت، گناه نکند. هر کسی که این دو اصل را داشته باشد، هم تقوا هم صبر، فإن الله لا يضيع اجر المحسنین، همان خدای عزوجل اجر چنین نیکوکاران را یا چنین مخلصان را ضایع نمی کند. لذا این دو اصل مهم هستند. اما الان برادران وقتی که فضاحتشون و رسواییشون ظاهر شد، اقرار جرم می کنند و عذرخواهی می کنند. قالوا تالله
لقد آثرك الله علینا، سوگند به خدا، خدا تو را ترجیح داد بر ما، خدا تو را فضیلت داده، ما چرا حسادت بکنیم؟ ما بیجا حسادت میکردیم. یکی از دلایلی که مشکلات بین حتی برادران، اعضای فامیل ایجاد میشه، یکی را خدا برجسته میکنه، یکی را خداوند بهش اقبالی میده، چنان اقبال میده که از هر نظر رشد میکنه، هم از نظر مادی، هم از نظر عقلی، هم از نظر درک و درایت، هم از نظر علمی. بالاخره به یک جایگاهی میرسه بقیه نباید حسادت بکنند، افتخار بکنند، حمایت بکنند. انسان وقتی که جاهل باشد و انسان دور را نبیند، انسان بالاخره حسادت میکنه. حالا اینها میگویند که حسادت ما به جایی نرسید، خدا میخواست تو را برتر بکند. و این را هم یقین بدونید که هر کسی را که خدای عزوجل نعمتی میده، چه نعمت مادی چه نعمت معنوی، چه دین چه بالاخره مادیت چه علم، این خدا هست تقسیمی کرده. خدای عزوجل در تقدیر برای هر بنده مقدارش را فیصله کرده. لذا ما چه حسادت بکنیم چه نکنیم، اون انسان به اون جایگاهش میرسه. چنانچه اینها کلی حسادت کردند، کلی برنامه ریزی کردند، کلی نقشه کشیدند، به جای نرسیدند. حالا اقرار میکنند تالله لقد آثرک الله علینا، سوگند به خدا که خدا شما را ترجیح داد، شما را برتر قرار داد. و این کنا لخاطئین، همانا ما اشتباه کردیم، خطا کردیم. حالا از تو میخواهیم که اشتباه ما را ببخش. اما یوسف علیه السلام درنگ نکرد. هیچ وقت خاصان خدا به دنبال مسائل شخصی نیستند، به دنبال انتقام های شخصی نیستند. بدون درنگ، بدون کوچکترین عرض کنم که فکر کردن، گفت قال لا تثریب علیکم اليوم، یعنی بر شما ملامتی نیست یا گرفتی نیست امروز، یعنی مؤاخذه نمیشید، نترسید، شما را محاکمه نمی کنیم، مؤاخذه نمی کنیم، تنبیه نمی کنیم. این حق ماست که الان حکومتی به دست ماست. اما خدای عزوجل هم از خدا میخوام که شما را ببخشد. یغفر الله لكم، خدا ببخشد شما را. و هو ارحم الراحمین، و ارحم الراحمین از او که میبخشد. او فقط نگاه میکنه بنده چقدر صداقت دارد، چقدر اخلاص دارد، چقدر از ته قلب واقعا معذرت خواهی میکند. او زود میبخشد، چون اون ارحم الراحمین است. واقعا در بخشش خداوند شک نکنید. وقتی که ما از ته قلب از خدا بخشش بخواهیم و واقعا پشیمان و نادم باشیم، کاری که درباره اون کار از خدا بخشش میخواهیم دوباره مرتکب نشیم. این شرطش هست، توبه نصوحا خواندید، شرطش همین بود، دوباره به سمت اون کار نریم، خدا میبخشد. اذهبوا بقمیسی، حالا بیشتر وقت نداریم، پدر اونجا نگران هست. این پیراهنم را بردارید، اذهبوا بقمیسی هذا فالقوه علی وجه ابی یأت بصیرا، بیندازید این را بر چهره پدر که بس بینایش بر میگردد. یأت بصیرا، بینایش بر میگردد. و بعد از اینکه بینایش برگشت، پدر از حال من خبر شد. و اتون به اهلکم اجمعین، اهل و عیالتون را بیارید همگی، دیگه جای شما کنعان نیست. این جواب اون یهودی هاست. یهودی ها می گفتند به مشرکین از پیامبر بپرسید که اصلا موطن بنی اسرائیل شام بود، چی شد که از مصر سر در آوردند؟ موسی در مصر ظهور کرد، پیغمبر شد در مقابل فرعون، اینا کی آمده بودند؟ داستان میاد تا اینکه اینجا جوابشون را میگیره. یوسف علیه السلام میگه تمام اهل و عیال را بردارید و بیایید. حالا یک معجزه یوسف هست اینجا، یک معجزه یعقوب است. خوب دقت بفرمایید. معجزه یوسف همینه، خدای عزوجل معجزه را میده. من در رابطه با معجزه امروز بحثی خدمت شما
خواهم گفت که قبلا خدمت طلاب عرض کردم ولی مردم هستند و انشاءالله مسئله تفهیم بشه. و این معجزه یوسف همینه که پیراهن میره، پیراهن شفا میشه. و معجزه یعقوب چیه؟ ولما فصلت العیر، وقتی که جدا شد قافله از مصر، یعنی فاصله گرفت از مصر به سوی، از تبس به سوی کجا؟ کنعان. هنوز در همین مسیر تازه حرکت کرده. قال ابوهم، پدرشون گفت انی لاجد ریح یوسف، من میابم بوی یوسف را، بوی یوسف به مشامم میرسد، احساس میکنم یوسفم داره میاد. لولا ان تفندون، اگر شما مرا به پیری و به اینکه عقلم را از دست دادم به این متهمم نکنید، من احساس میکنم. اما اونهایی که اطرافش بودند، فرزندان یا نوادگان یا بقیه اعضای فامیل، اونا گفتند همون اشتباهات قدیم را داری میگی، همون عرض کنم که جملاتی که در گذشته میگفتی هنوز همونا. قالوا تالله، سوگند به خدا، انک لفی ضلالک القدیم، تو در گمراهی قدیمیت هستی. اینجا خدمت شما عرض کردم دو تا معجزه. این مسئله و این بحث خیلی مهم هست. یه معجزه مال پیراهن شفا هست و یک معجزه مال اینکه یعقوب علیه السلام از فرسنگ ها بوی یوسف را احساس می کند. خدای عزوجل وقتی که بخواهد به پیغمبرانش معجزه بده، همون زمانی که خدا بخواهد معجزه میده. معجزه، کلید معجزه به دست خداست، به دست بنده نیست، به دست پیغمبر نیست. هر وقتی که خدا بخواهد میشه، خدا نخواد معجزه نمیشه. معجزاتی که انبیا داشتن در اختیار خود انبیا نبود. معجزات عیسی را میخوانیم به اذن الله، به اذن الله، بعد از هر معجزه‌ای به اذن الله هست. من هر کاری که میکنم و ابرئ الاکمه والابرص و احیی الموتى به اذن الله، اگر نابینا را بینا میکنم، اگر مریضی پیس و برس را شفا میدهم، اگر مرده را زنده میکنم به اذن الله است. خدا نخواد نمیشه. هر معجزه‌ای که پیغمبر ظاهر میکنه. لذا بعضی ها هستند از احادیث معجزه دچار سوء فهم شدند و میگویند که معلوم میشه انبیا میتوانند، یعنی قدرت خدایی دارن برای ما کاری بکنند. مثلا میتونه چشم نابینا را بینا بکنه. در رابطه با همین بحث ما داشتیم در تفسیر سال پیش یا 2 سال پیش، همین گفتیم که بغیر از خدا کسی نمیتونه شفا بده. هیچ خاکی، هیچ قبری نمیتونه انسان را شفا بده. یه آقای اعتراض کرده بود، توی کامنت های مجازی آمده بود که وقتی که پیراهن یوسف میتونه شفا بده، چرا خاک قبر و ذریح فلان بزرگوار، امام، ولی، نبی چرا نمیتونه شفا بده؟ اونجا پیراهن که شفا نداد، خدا شفا میده. اگر پیراهن یوسف کاری میکرد، اون پیراهن اول کاری میکرد، اون پیراهن که ما بهش میگیم پیراهن غم. لذا معجزه هر وقتی که کار بکنه، زمانی که خدا بخواهد. وقتی که خدا نخواهد نمیشه. معجزه موسی علیه السلام مال موسی است، عصا به دستش است. خدا میگه بنداز، میندازه تا اژدها رو میبینه فرار میکنه. خدا میگه یا موسی لا تخف انک من الآمنین، موسی نترس، بیا بگیر، هیچ کاری با تو نداره، تو ایمن هستی، خطری برای تو نیست، بیا بگیر. دوباره عصا میشه. یعنی پیغمبر خبر نداره از معجزه خودش. لذا کسانی که از احادیث معجزه بخواهند استدلال بکنند، استدلال های برای مسائل اعتقادی، این غلط است. مثلا حالا از همین معجزه یک استدلال میکنن بعضی که آثار
آثار بزرگان، آثار انبیا میتونه شفا بده؟ نه، تا زمانی که خدا نخواد شفا نمیده. رسول الله صلی الله علیه و سلم دخترشون زینب، فرزند زینب در آخریش شرایط زندگی هست، داره جان میده. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را گفت که پیغام فرستاد یا رسول الله بیا فرزندم مریضه داره میمیره. آن حضرت مشغول بود، گفت که بهش بگید که من مشغول هستم، اینجا مردم آمدن، وفود آمدن. بار دوم فرستاد، گفت که سوگند داده تو را به خدا زودتر بیا. رسول الله اونجا رفت، فرزند داشت جان میداد. آن حضرت اشکش جاری شد، نتونست برای فرزند زینب کاری بکنه. فرزند زینب وفات کرد. عرض کنم که پس معجزه پیغمبر اگر شفا بده زمانی که خدا بخواد، تا خدا نخواد نمیشه. پس چرا پیغمبر را صدا بزنیم؟ همون خدا را صدا بزنیم. یا بعضی از این معجزه حضرت یعقوب که از دور بوی پیراهن را احساس کرد و به مشامش رسید، میگن که انبیا غیب میدانن. اگر غیب نمیدانست از چند صد کیلومتری کجا احساس میکرد؟ اگر غیب میدانست چرا قبلا که نزدیکتر در چاه کنعان بود به تعبیر سعدی اونجا احساس نکرد بویش را؟ اونجا متوجه نبود. یکی پرسید از آن گم کرده فرزند که ای روشن گوهر پیر خردمند، ز مصرش بوی پیراهن شمیدی، چرا در چاه کنعانش ندیدی؟ اینجا چرا خبر نداشتی که چند کیلومتر بیشتر نبود؟ بگفتا که احوال ما برق جهان است، گهی آشکار و دیگر دم نهان است. گهی بر طارم اعلی نشینم، گهی بر پشت پای خود نبینم. لذا انبیا گاهی الله عزوجل وقتی که بهشون معجزه میده خیلی دور را میبینه. این به دست خداست، به دست پیغمبر نیست. نمیشه از این گفت پیغمبر غیب میدونه. نمیشه به خاطر این پیغمبر را صدا زد و از پیغمبر کمک گرفت. نه خیر. در جنگ تبوک ما در روایتی داریم، در جنگ تبوک رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتی که رفتن بعضی از منافقین همراه بودند. همونجا در تبوک چند روزی که ماندند شتر آن حضرت گم شد. گشتند، برای شتر گشتند، هرچی گشتن پیداش نکردن. شب آمدن گفتن یا رسول الله پیدا نشد. منافقین با خودشون خندیدن، مسخره کردن، گفتن ایشون داره از غیب و از آسمان ها خبر میده، اینجا شترش را نمیتونه پیدا بکنه. الله عزوجل از طریق وحی به پیغمبرش گفت که منافقین مسخرت میکنند و بعد خدای تعالی هم از طریق غیب به پیغمبر اطلاع داد. خدا بخواد اطلاع میده، روز اول اطلاع نمیده، روز دوم اطلاع میده. بهش اطلاع داد که شتر کجاست. رسول الله صلی الله علیه وسلم روز بعد به اصحاب گفت که بعضی ها چنین گفتند، تمسخر کردند. الله عزوجل از طریق وحی به من اطلاع داد که شترم در فلان وادی لگامش به درخت گیر کرده، برید بیارید. رفتن پیداش کردند، آوردند. خدا بخواد میشه، خدا نخواد نمیشه. پس به جای اینکه پیغمبر را صدا بزنیم چرا از خدا نخواهیم اون ذاتی را که پیغمبران او را فریاد میزدند؟ لذا این دلیل نمیشه که یعقوب علیه السلام عالم غیب بوده. اگر غیب بود عرض کردم چندین مورد بنیامین را نمی فرستاد، یوسف را نمی فرستاد، حداقل از حال یوسف خبر داشت. 40 سال اینقدر اشک نمی ریخت که چشمهاش را از دست بده، در حالی که یوسف به عنوان سروزیر رئیس الوزراء اونجا نشسته داره حکومت میکنه، اینجا این داره خودش را هلاک میکنه. این اگر شمه غیب داشت، ذره غیب داشت، حداقل این همه خودش را به کشتن نمیداد. و پیراهن یوسف هم شفا دهنده نیست، الله شفا میده تا زمانی که الله نخواهد. عرض کردم اگر پیراهن کاری میکرد الله عزوجل به وسیله پیراهن اول اون کار را میکرد، ولی اینجا خدا خواست. اون پیراهن غمه، این پیراهن پایان غمه. اون خواب، از اون خواب غم و پریشانی ها شروع میشه، این خواب پریشانی ها را تمام میکنه. الله عزوجل اول و آخر داستان را به یک شکل قرار داده.
لذا مبادا از این احادیث معجزه کسی دچار اشتباه بشه. الان اهل خرافات که واقعا ما معتقدیم درک درستی و فهم درستی از قرآن و سنت ندارند، بعضی از معجزات رسول الله را، مثلا معجزه‌ای که پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم به درخت اشاره میکنه، درخت برش سایه میده، درخت از جای خودش تکان میده. در احادیث چندین نوع معجزه آمده. یک لیوان شیر برای یک جماعت کفایت میکنه، یک دیگ ظرف، یک دیگ غذا که برای 7-8 نفر درست شده در جنگ خندق برای 1400 نفر کفایت میکنه. خب در ایام دیگه رسول الله گرسنه بود، اگر همیشه معجزه در اختیار خودش بود، در روزهای دیگه نه خودش گرسنگی را تحمل میکرد نه صحابه. ولی گاهی که خدا بخواهد این خارق عادت را به پیغمبرش نشان میده. پس هیچ حکمی از احکام اعتقادی نباید بر معجزه مرتب بشه. معجزه یک چیز استثنایی هست که الله تعالی به پیغمبرش نشان میده. لذا الله میفرماید، یوسف چی گفت؟ اذهبوا بقمیصی، پیراهن من را ببرید، هذا این پیراهن را، فالقوه بیندازید علی وجه ابی یأت بصیرا، بر چهره پدر اون بینا میشه. تفسیر خازن نوشته قال المحققون، مفسرین محققین گفتند ان علم یوسف بان القاء ذلك القمیص علی وجه یعقوب، این که یوسف میدانست که این پیراهن بر چهره یعقوب باعث میشه یوجب رد البصر، که چشماش برگرده، کان به وحی الله الیه، این به سبب وحی الهی بود، خدا بهش از طریق وحی گفته بود. پیغمبر هیچ کاری بدون وحی الهی نمی کند. واتونی به اهلکم اجمعین، همه اهل و عیال را بردارید. ولما فصلت العیر قال ابوهم، زمانی که جدا شد قافله از مصر، پدر گفت انی لاجد ریح یوسف، من میابم ریح یوسف را، با ارز کنم بوی یوسف را. از به خدمت شما که میگویند در تفاسیر نوشته که یهودا وقتی که متوجه شد که ایشون یوسف هست و پیراهن را داد برای پدر، گفت این پیراهن حق من هست. اون زمان پیراهن جفا را من بردم، به تعبیر علامه نصفی در تفسیر مدارک، پیراهن جفا را من بردم، حالا پیراهن شفا را هم من باید ببرم. اون زمان هم پیراهن به دست همین برادر بزرگ بود، الان اون اصرار داشت به دست او باشد، به دست او دادن. قال یهودا انا احمل قمیص الشفا کما ذهبت بقمیص الجفا، بالاخره پیراهن را برد. وقتی که اونجا برد، یعقوب میگه لولا ان تفندون، اگر مرا شما به دیوانگی متهم نکنید. قالوا تالله انك لفی ضلالك القدیم، ضلالك ای خطایک، ابن عباس میگه تو در همون اشتباه قدیمیت هستی. الله میفرماید فلما ان جاء البشیر، زمانی که اون مژده دهنده آمد، القاه علی وجهه، بر چهرهش انداخت، فرتد بصیرا، بینایش برگشت، همون پدر گذشته شد. قال الم اقل لكم، حالا به بچه هایش گفت الم اقل لكم، من نگفته بودم به شما انی اعلم من الله ما لا تعلمون، من از خداوند میدونم اون چیزی که شما نمیدونید. من وعده پروردگار را در اون خواب میدونستم، میدانستم که یوسف را خدای عزوجل بار دیگه به من برمیگرداند. لذا یوسف، اولین چیزی که یعقوب درباره یوسف پرسید، حضرت سفیان ثوری میفرماید، روایت ایشون روایت میکنه از بعضی از تابعین، که اولین جمله‌ای که حضرت یعقوب درباره یوسف از فرزندانش پرسید، نپرسید که ازدواج نکرده، فرزند دارد، زندگیش چطور هست، در چه شرایطی است، اصلا از این بحث ها نبود. هر فرزندی، هر پدری تمایل دارد درباره تمام جزئیات، اما چیزی که دغدغه اون را داشت
و فکرش را مشغول کرده بود. اولین جمله عن سفیان لما جاء البشیر، زمانی که این مژده دهنده آمد پیش یعقوب الی یعقوب، قال له على ای دین ترکت یوسف، اول به من بگو یوسف بر چه دینی بود. سبحان الله، یک پدر دلسوز واقعی اول به فکر دین فرزندش باید باشه، به فکر ایمان فرزندش باشه. دغدغه اصلی ما پدران باید این باشه، پدران و مادران. برای دنیا خوب برنامه ریزی میکنیم، برای بالاخره جهیزیش، برای آیندهش، برای شغلش خوبه، اما به همین اندازه یا بیشتر از این برای دینداریش هم تلاش بشه. از همون ابتدا سعی بشه که فرزند با خدا آشنا بشه. اولین کلمه‌ای که به زبانش میاد و یاد میگیره الله باشه، لا اله الا الله باشه. از 7 سالگی مراحل تربیتی را خود رسول الله فرموده. اول فرمود که نام خوبی بذارید که این نام هم اثر میگذارد. بالاخره بعضی نام ها هستند، ما گاهی نام ها را درست نیست که ما ذکر بکنیم، شاید بعضی عزیزان اشتباه این نام ها را گذاشتند، ولی نباید هر نامی، بالخصوص نام هایی که نماد غیر مسلمان ها هستند. ما ایرانیان گاهی میگذاریم اردشیر و نردشیر و از اون عهد قدیم که 2500 سال پیش بودن، از اون زمان، در حالی که رسول الله این نام ها اثراتی هم داره. نام بر فرزند گذاشتن اثراتی داره. یک لطیفه یکی از اساتید تعریف میکرد، میگفت که یه زمانی یک مریضی بود، این را هر جا می بردن خوب نمیشد، پیش دکتر بردن، پیش ملا بردن، دعا گرفتن، دم گرفتن، خوب نشد. آخر پیش مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه بردند، در هندوستان. ایشون یکی از اولیاء هست. ایشون گفتن هر جا بردیم خوب نشده. گفت اسمش کیه؟ گفتن کلیم. کلیم معنیش هست یعنی زخمی، کلم از زخم را میگن، مریض، زخمی. گفت که اسمش را عوض کنی خوب میشه، اسمش را بذاری سلیم. سلیم گذاشته خوب شد. منظور اینه که گاهی در نام اثراتی هست. آن حضرت صلی الله علیه وسلم در حدیبیه گفتن نماینده از سوی مشرکین داره میاد برای مذاکره. رسول الله فرمود کی داره میاد؟ وقتی که نگاه کردن گفتن سهیل ابن عمرو است، سهیل است. رسول الله فرمود که خداوند پس کار ما را سهل میکنه، چون سهیل از ماده سهل است، از اون اسمش رسول الله نیکفالی گرفت. لذا گاهی نام بالاخره اثرات خوبی هم داره. این لازم نیست همیشه داشته باشه، اون تربیت بیشتر تاثیر داره. اون تربیتی که مادر وقتی فرزندش را شیر میده با ذکر و یاد خدا و با بسم الله، و پدر وقتی که برای این فرزند تلاش میکنه، سعی میکنه لقمه حرام نیاره، لقمه حلال، اینا تمام جزء مراحل تربیتی هستند. و وقتی که به 7 سالگی میرسد او را به نماز تشویق بکنه، به نماز ترغیب بده، به یاد خدا اون را وادار بکنه، تعلیم دین بهش بده. بالاخره اینها برنامه هایی هستند که ما باید وقتی که خدا به ما فرزند اولاد میده از ابتدا به فکر این برنامه ریزی باشیم، بعدا فرزندان صالحی تربیت میشه. لذا دغدغه یعقوب اینه، میگه که به اون بشیر میگه، به اون مژده دهنده میگه علی ای دین ترکت یوسف قال علی الاسلام. اسلام دین یعقوب هم بود. اسلام یعنی در مقابل خدا تسلیم شدن. در سوره بقره خواندید و وصى بها یعقوب و بنیه و وصى بها ابراهیم و بنیه و یعقوب. هم ابراهیم هم یعقوب فرزندانشون را توصیه کردن، یا بنی ان الله اصطفى لكم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. ای فرزندان، دین را خدا برای شما برگزیده، با اسلام از این دنیا بمیرید. یعنی در مقابل یک ذات تسلیم بشید، در مقابل یک پروردگار کرنش بکنید و تسلیم بشید. لذا او وقتی که گفت علی الاسلام قال الان تمت النعمه، نعمت تکمیل شد. این قرطبی نقل کرده، نعمت تکمیل شد. الحمدلله که فرزندم بر دین اسلام و بر دین توحید هست. لذا وقتی که به یعقوب گفتند،
یعقوب علیه السلام خوشحال شد. برادران اول معذرت خواهی کردن. قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا، ای پدر برای گناهان ما از پروردگار مغفرت بطلب، از خدا بخشش بخواه. انا كنا خاطئین، این بار دوم هست که اقرار میکنن همانا ما اشتباه کردیم، ما خطا کردیم. ولی ببینید یعقوب علیه السلام مثل یوسف فورا نبخشید، فورا رضایت نداد. یعقوب چی گفت؟ قال سوف استغفر لكم ربی، به همین زودی نزدیکی من از ربم برای شما مغفرت میخوام. چرا الان نخواست؟ چند دلیل گفتند. تأخیر یعقوب علیه السلام به چند دلیل اهل تفسیر نوشتن برداشت ها که بسیاری از این برداشت ها درست هستند. بعضی میگویند که یعقوب علیه السلام منظورش این بود که در وقت استغفار، بهترین وقت استغفار وقت سحر است. ما حدیثی داریم که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود رحمت خدا به آسمان اول قرار میگیره. منظور اینه که به انسان ها نزدیک میشه و میگه آیا مستغفری هست که من او را ببخشم؟ آیا طلب کننده مغفرت هست؟ پس وقت اصلی استغفار وقت سحر است. به این خاطر یعقوب گفت سوف استغفر لكم، که در اون ساعت خاص. یه حدیث طولانی هست که سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ یک روز شکایت کرد یا رسول الله برای حفظ قرآن من خوب موفق نمیشم و نمیتونم. آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمول بیشون نشان داد که یک سری اوراد و اذکاری بخواند. فرمود به وقت سحر بخوان، اون وقت استغفار است، اون بهترین وقت است. در همین وقت، در همین یک روایت آمده البته، در همین وقت یعقوب علیه السلام برای فرزندانش از خدا آمرزش طلبید. پس این حدیث تایید میکنه این توجیه را که وقت استغفار کی هست؟ وقت سحر است. دوم، بعضی میگویند که یعقوب میخواست بدونه واقعا ندامت هست یا نیست. واقعا پشیمان هست از این به بعد، چون خدا در صورتی میبخشه. من در بحث توبه نصوح خدمت شما طلاب عرض کردم خداوند در صورتی معاف میکنه که واقعا انسان پشیمان شده باشه، نه اینکه هنوز در دل کینه باشد، حسد باشد. حالا از حسد گذشته معذرت خواهی میکنه ولی هنوز اون مریضی را داری. لذا یعقوب با خودش گفت زمان استغفار فایده داره که اینها واقعا نادم شده باشه. از این به بعد هیچ نوع حرکتی مبنی بر حسادت از اینها صادر نشه. سوم، یعقوب علیه السلام احساس کرد که بر من هم ضربه زدن، به من هم غم وارد کردن، اما جفای اصلی، ظلم اصلی بر یوسف بوده. این که میگه سوف استغفر لكم ربی، باید ببینم که نظر یوسف چیه. لذا به دل گفت که باید یوسف ببخشه، اصل او هست، او اگر ببخشه خدا میبخشه، چون حق او هست. به این خاطر والله اعلم همه اینها را نوشتن، شاید همه اینها بود. گفت سوف استغفر لكم ربی، ان قریب برای شما از ربم مغفرت می طلبم. انه هو الغفور الرحیم، همانا اون ذات هم بخشاینده هست و هم مهربان هست. بالاخره رفتم پیش یوسف، حرکت کردند. یوسف علیه السلام هم سراسیمه منتظر، لحظه شماری بیرون شهر آمده. فلما دخلوا علی یوسف، زمانی که بر یوسف داخل شدن، پیش یوسف رفتن. آوا الیه ابوی، جای داد به اون جای اصلیش، پدر و مادرش را. پدر و مادر بعضی میگن خالهش بود چون مادرش فوت کرده بود، والله اعلم. و قال ادخلوا مصر ان شاء الله آمنین، گفتن ای پدر و ای خاندان داخل مصر بشید اگر خدا بخواهد. این تبرکن هست. آمینین، دیگه از این به بعد از دو چیز بیغم هستید، نه قحط هست، قحطم تمام شد، نه قحط هست و نه فراق و جدایی. فراق و جدایی هم تمام شد.
مگر اینکه اون جدایی دنیا باشد که در آخرت برای همیشه همراه هستیم. نه قحط است و نه جدایی، از هر دو ایمن. و رفع ابویه علی العرش، پدر و مادرش را بر عرش بلند نشاند. و خروا له سجدا، اما خود یوسف علیه السلام وقتی که قرار گرفت اونجا ایستاد، همه برای یوسف سجده کردند، به سجده افتادند. حالا یوسف به یادش آمد اون خواب. و قال یا ابت هذا تأویل رؤیای من قبل، ای پدر من این تعبیر خواب من هست، تعبیر خواب من است که قبل از این سالهای پیش دیده بودم. خواب لازم نیست 2 روز بعد تعبیر بشه. بعضی ها خواب میبینن انتظار دارن فوراً تعبیر بشه، گاهی خواب زود تعبیر میشه، گاهی دیر تعبیر میشه. قد جعلها ربی حقا، همانا خداوند این را بر حق قرار داد، یعنی به اعتبار ظهور واقعیت بود، حق بود. و قد احسن بی اذ اخرجنی، اینجا یوسف علیه السلام چند نکته میفرماید که اینها قابل تأمل هستند. وقتی که پدر و فرزندی بعد از سالهای سال همدیگر را میبینند، تا شبها برای همدیگر داستان تعریف میکنند که چه بر من گذشت، چه سختی ها، چه مشکلات، چه دیدم، چه کشیدم، چه تحمل شد. از همه شاید ماها و سالها طول بکشد که خاطرات خودشون را هر شب بگند. وقتی که کسی برای چند ماه سرش به زندان میفته، از اون طرف میاد به اندازه یک مثنوی حرف داره، اینقدر تعریف میکنه از خودش، از همبندهایش، از مشکلات، از شکنجه های اونجا، از سختی ها، از خوراکی ها، از هر چیز، از هر بابی. ولی یوسف علیه السلام پیغمبر است. اخلاق کریمانه پیغمبر را ببینید. یوسف علیه السلام 3 نکته بیان می کند. اولین نکته عرض کنم که یا اگر با این تعبیر خواب بگیریم 4 تا. اول میگه این تعبیر اون خواب هست، این انعام اول، این لطف اول. و بعد از اون وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن، پروردگار بر من چه لطفی داره، همش از الطاف الهی. یک نکته که بسیار برجسته هست، یوسف علیه السلام از مشکلات نمیگه، از حل مشکلات میگه. از نقمت نمیگه، از نعمت میگه. از مصیبت نمیگه، از فرج بعد از مصیبت میگه. این یعنی چی؟ این یعنی زبان پیغمبر زبان شکوه نیست. زبان چی هست؟ شکر. ما گاهی اینطور هست در زندگی خودمون را بررسی کنیم، تک تک ما. مثلا یه مریضی کشیدیم فلان سال، خب 50 سال، 60 سال، 70 سال خدای تعالی این همه لطف ما کرده، هر جا تعریف میکنیم چقدر سخت گذشت. یا مثلا سرمون به زندان افتاد، 1 سال زندان بودیم، همش از مصیبت های، هر جلسه که میشینیم از خاطرات زندان. این همه لطف به تو خدا کرده، چرا از اینها نمیگی؟ این همه نعمت به تو خدا عزوجل داد، فرزند و اولاد داد، نعمت مادی داد، نعمت معنوی داد، دین داد. لذا انسان زبانش زبان شکر باشه. این اخلاق کریمانه پیامبر هست. اخلاقش مثل پیامبران باشه، زبانش زبان شکر باشه، زبان ناسپاسی نباشه. حتی از مشکلات وقتی که ذکر میکنه، اون جنبه منفیش را ذکر نمیکنه، جنبه مثبتش را ذکر میکنه. اون بخشی که به زندان رفت، ببینی حالا اینجا یوسف، اون بخشی که زنها تهمت زدند، زنها برایش دام انداختند، به زندانش انداخت، اونها را اصلا نمیگه. وقتی که خدا از زندان آزادش کرد میگه. سبحان الله. اینها واقعا نکته هستند، اینها درس هستند، اینها نکات اخلاقی این داستان هستند که ما باید در زندگی داشته باشیم. لذا می فرماید وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن،
همانا رب به من احسان فرمود، بر من لطف فرمود زمانی که مرا از زندان آزاد کرد. لذا خداوند عزوجل اگر شما را خدای ناکرده به زندان برد و از زندان بعد بیرون کرد، همیشه شکر کنید که الحمدلله خداوند مرا از زندان بیرون کرد. این بخشش را بگید. اگر مریض شدید باز خوب شدید، همیشه این بخش شفایش را ذکر کنید، اون مریضی را ذکر نکنید. این هم نوعی ادب به پروردگار است که انسان از رب چی را ذکر میکنه؟ نعمتش را ذکر میکنه، عافیتش را ذکر میکنه. اون مصیبتی که برای امتحان ما میاره اون را ذکر نمیکنه. و بعد میفرماید که وجاء بكم من البدو من بعد ان نزغ الشیطان بینی و بین اخوتی. نکته سوم اینه، خدای عزوجل شما را از بادیه آورد بعد از اینکه شیطان، ببین نسبت را به شیطان میده به برادران، نمیخواد اونها هم خجل بشند، نمیخواد اونها هم شرمنده بشن. تمام کسانی که نسبت به یوسف جفا کردن، اصلا اینجا نامی از اونها نیست، نه اسمی و اشاره به زلیخا هست، نه اسم و اشاره به اون زنهای توطئه‌گر هست، نه اسمی از برادران و جفای برادران هست، بلکه اینجا مجبور هست که ذکر بکنه برادران را، اما میگه مقصر شیطان است. او این کار را کرد. وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن. الله به من لطف کرد زمانی که مرا از زندان بیرون کرد. و جاء بكم من البدو، و شما را از بادیه آورد. من بعد ان نزغ الشیطان بینی و بین اخوتی، بعد از اینکه شیطان بین من و بین برادرانم جدایی افکند. نزغ میگوین ضربه زدن را، وسوسه کردن را. منظور اینه که ضربه زد، وسوسه کرد، ما را از هم دور کرد. ان ربی لطیف لما یشاء، یعنی کار بد را شیطان کرد گویا، لطف را پروردگار می کند. ان ربی لطیف لما یشاء، همانا رب من لطیف هست، لطف می کنه برای هر کسی که بخواهد. انه هو العلیم الحکیم، همانا اون ذات هم دانا هست و کارهایش با حکمت است. بالاخره این پایان داستان یوسف است. بعد از این مناجات یوسف را میخوانیم. یکی دو تا مسئله من اینجا خدمت شما عرض میکنم که جز مباحث این سوره هست. یکی این که اینجا خواندیم همه به سجده افتادند، سجده کردند. حالا بعضی مفسرین گفتند این سجده برای خدا بود، یوسف مثل قبله بود. قرطبی این را گفته خروا شکرا لله سجدا و یوسف کالقبله، یوسف مثل قبله بود. اما قول صحیح و قول مفسرین این است که این سجده که سجده تحیه باشد یا سجده تعظیمی یعنی ادای احترام، این سجده در ادیان گذشته بوده اما در دین ما نیست. در ادیان گذشته، حالا در دین ما ادای احترام به شکل‌های دیگه هست، به صورت‌های دیگه هست، بالاخره نوع ادای احترام هست. اما این نوعش حالا اختصاص به خدا دارد، چون این دین ابدی هست، دین تا قیامت هست. نباید احکامی در این دین باشه که از اون احکام بعضی ها سوء استفاده کنن، شایبه شرک باشه. لذا کلا قدغنه هر نوع سجده، چه سجده‌ای که به منظور عبادت باشه، چه سجده‌ای که به منظور ادای احترام باشه. آدم علیه السلام را هم فرشتگان که سجده کردن همین نوع سجده بود، ادای احترام بود، سجده تعظیمی. یوسف را که سجده کردن هم ادای احترام بود. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را منع کردن. احادیث متعددی هست. اولا در قرآن هم هست و ان المساجد لله، تمام سجده ها برای الله است. این تفسیرش را در سوره جن خواندیم. تمام سجده ها، هر سجده فقط باید برای الله عزوجل باشد. در
مسند امام احمد بن حنبل رحمه الله روایتی است از سیدنا انس رضی الله تعالی عنه که مرفوعا روایت میکنه رسول الله فرمود لا یصح لبشر ان یسجد لبشر، برای هیچ بشری جایز نیست که برای بشری سجده بکند. و در مشکات حدیثی است رسول الله لعنت کردن، نفرین کردن یهود و نصارا را. لعن الله اليهود و النصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا. خدا یهود و نصارا را لعنت و نفرین کند که قبرهای انبیاء خودشون را سجدگاه قرار دادند، اونجا سجده کرده برای انبیاء، برای قبر انبیاء. لذا نه برای خود پیغمبر سجده جایز هست نه برای قبرش سجده جایز است. وقتی که برای قبر پیغمبر جایز نیست، برای قبر امام و ولی و بقیه شما خودتون فکر کنید. به هیچ وجه سجده جایز نیست، نه در حیات و نه در بعد از وفات. در حدیثی هست که فردی آمد، این حدیث معروف است، همیشه در روایت ها میخوانیم، گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم من رفتم همه جا میگردم برای تجارت و برای کارهای ایران، روم، همه جا میبینم بزرگان خودشون را تعظیم میکنند، سجده میکنند. لذا شما اجازه بدهید که ما هم از این به بعد بیاییم در محضر شما ادای احترام بکنیم، سجده بکنیم شما را. رسول الله اول از ایشون سوالی کردند که اگر شما یه وقتی بیایید و من نباشم قبر من را سجده میکنید؟ گفتن نه یا رسول الله. یعنی همونهایی که اعتقاد داشتند آن حضرت را در حال حیات سجده بکنند برای قبر قائل نبودند، اعتقاد نداشتند. لذا بعضی ها از این استدلال میگیرند که چون یوسف را سجده کردند الان قبر فلان بزرگ را سجده جایزه. نه خیر، همون زمانی که بعضی معتقد بودند سجده بشه، سجده احترام بشه، برای قبر جایز نمیدونستند، چون اون نمادی از سجده غیر خداست، نمادی از شرک میشه. لذا فرمود نه. لذا آن حضرت فرمود که لو کنت آمرا احدا، اگر من امر میکردم، دستور میدادم کسی را که ان یسجد لاحد، برای کسی دیگه سجده کند، لامرت النساء ان یسجدن لازواجهن، من به زنها میگفتم همسرانشون را ادا احترام بکنند، سجده بکنند. لما جعل الله لهم علیهن من حق، چون حق زیادی شوهر بر زن داره. لذا چنین چیزی خدا اجازه نداده در دین من. بنابراین در این دین منسوخ، نه سجده عبادت، نه سجده تحیه و احترام، هیچ نوع سجده برای غیر الله جائز نیست. این شرائع من قبلنا هست، شریعت های گذشتگان هست. منش آمده. یکی از علما خب به صورت مناظرانه و الزامی نوشته، گاهی این تعبیرات زننده خوب نیست، نوشته که اگر کسی میخواد از شریعت‌های گذشته استدلال بکنه، خب در گذشته، در شریعت‌های گذشته مثل شریعت آدم ازدواج با خواهر هم بوده. اگر کسی به شریعت‌های گذشته استدلال میکنه، در شریعت یعقوب ازدواج دو تا خواهر با هم در عقد یک مرد هم بوده. خب حالا بیاید کسی همون کار را بکند. بنابراین هر چی که در شرایع گذشته هست برای ما درست نیست که ما اونها را به اونها چی بکنیم؟ عمل بکنیم. این یک مطلب که خدمت شما عرض میکنم. مطلب دوم، در بعضی تفسیرها است در این فیلم سریالی که درباره یوسف هست، همین است که یوسف علیه السلام بعداً با زلیخا ازدواج کرد. اون هم یه چیزی ذکر میکنند، گویا زلیخا هم از همین اولیاء بود که جوانیش برگشت، اون پیر شده بود دوباره جوان شد، همون زیباییش برگشت به خاطر یوسف و با یوسف ازدواج کرد. اینها از اسرائیلیات هستند، اینها اصلا اساسی ندارن. اولا در قرآن مجید و در روایت های ما هیچ ذکری از نکاح و عدم نکاح یوسف و زلیخا نیست و این را هم خدمت شما عرض کنم جز دین و جز شریعت ما نیست که ما بدونیم.
شده یا نشده. اما محققین ما انکار میکنن. انکارشون به چه دلیل است؟ من خدمت شما عرض میکنم. اولا تو کتاب ها اگر نوشته شده که یوسف و زلیخا ازدواج کردن، اصل این روایت را از تورات گرفتند. این روایت را از تورات گرفتند. اصل روایت اونطور نیست. در اون روایت هست، در اون روایت تورات، که یوسف با دختر کاهن شهر اون، یک شهری بود به نام شهر اون، با دختر کاهن شهر اون که اسم اون کاهن بود فوتی فرع، فوتی فرع، با دختر فوتی فرع که اسم اون دختر بود آسنات، با او ازدواج کرد. 2 فرزند خدا بهش داد. اینها روایت تورات است. همین هم ما تایید نمی کنیم. رسول الله درباره روایت های تورات و اسرائیلیات فرمود لا نصدق ولا نکذب، نه تایید می کنیم نه تکذیب می کنیم، خدا بهتر می دونه. اگر برای ما لازم بود در قرآن می آمد، در حدیث می آمد چیزی. لذا 2 فرزند خدا بهش داد. یکی اسمش منسی بود، یکی افرایم، یک پسر یک دختر. 2 فرزند الله بهش داد. لذا این در تورات نوشته. حالا بسیاری دچار اشتباه شدند. چطور دچار اشتباه شدند؟ که زلیخا زن فوتیفار است. فوتیفار اون بود فوتی فرع. لذا تشابه اسمی. بعد اونجا آمده دختر فوتی فرع، اینها میگن زن فوتیفار یعنی زلیخا، در حالی که چنین چیزی وجود نداره. حتی در همون اسرائیلیات هم وجود نداره. اما متاسفانه در تفاسیر یکی اگر یک چیز اشتباه می نویسه، همه تفاسیر از همدیگه نقل می کنند. لذا اگر در تفاسیر هم این چیز آمده، این ثابت نیست. و دوم این که ما معتقدیم یوسف علیه السلام را خدای عزوجل، یوسف حالا پیکر پاکی هست، اسوه اخلاق هست، اسوه پاک دامنی و عفت است. چنین پیغمبر پاک دامنی که عرض کردم هر پیغمبری در یک چیزی، در یک وصفی معروف است یا چند وصف. یکی از اوصاف معروف یوسف علیه السلام که قرآن ازش تعریف کرده چیه؟ عفت و پاک دامنی هست. برای چنین انسان پاکی خداوند عزوجل اون زن را انتخاب میکنه. اون زنی که دنبال این کار بود، تهدید میکرد اگر این کار را با من نکنی. خب اون زن مشخصی که زن پاکی نبود. قرآن میفرماید که الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، یعنی ناپاک های زنها باشند برای مردهای ناپاک و برعکس همچنین. و الطیبات للطیبین و الطیبون للطیبات. با توجه به این قانون را الان گاهی اتفاق میفته یک انسان پاکی هست علیاذ بالله زنی گیرش میاد نادرست، ولی عموما برای خاصان خدا انتخاب نمیکنه. حتی پیغمبران به جای خود برای پیروان مخلص انبیا چنین چیزی انتخاب نمیکنه. یکی از صحابه هست به نام مرصد غنوی رضی الله تعالی عنه. این مرصد کارش این بود که خیلی چالاک بود، خیلی زرنگ بود. هر کسی میخواست از مکه هجرت بکنه یا فرزندانش را بیاره، این راه قاچاق را بلد بود. این مرصد میرفت و بالاخره مردمی که میخواستن هجرت بکنن به صورت قاچاقی اونها را از راههای مخفی می آورد، فرزندان مردم را می آورد. لذا به مکه رفت و آمد داشت. خودش مدینه بود، مکه رفت و آمد داشت. هر صحابی که میخواست هجرت کنه پیغامی برای رسول الله میداد، من میخوام بیام، چطور بیام؟ رسول الله مرصد را جلوش دنبالش میفرستاد. این هی میرفت با یک زنی به نام عناق آشنا شد. این زن بسیار زیبارویی بود، اما متاسفانه زنی بود که ارتباطات نامشروع داشت، روابط جنسی با هر کسی داشت، معروف بود. لذا
مرصد دلداده این زن شد. گفت خب زن من بشه، نمیذارم بعد از رسول الله مشوره گرفت. قرآن این آیه را بعضی میگن نازل فرمود: الزانی لا ینکح الا زانیه و الزانیه لا ینکحها الا زان او مشرک. زنی که زناکار هست اون را نباید یک مرد پاک دامن. وقتی که خدا برای یک صحابی چنین آیه نازل میکنه، چطور برای پیغمبرش چنین زنی را انتخاب میکنه؟ حضرت عبدالله ابن عباس جملهش معروف: ما زنت امرأت نبی قط. زن هیچ پیغمبری این کار نبوده. این فکر حتی در ذهنش نیامده. چرا؟ چون قبلا خدمت شما عرض کردم این عیبی هست که اگر خدای نکرده دختری یه زنی داشته باشه، این عیب فقط مال خودش نیست، آرش، ننگش، طعنهش به پدرش، به برادرش، به فرزندش، به شوهرش، به این 4 مرد حداقل برمیگرده. تمام افراد قبیله وقتی که زنی در قبیلهشون چنین باشه سرفکنده هستند، خجلند. لذا چطور برای پیغمبری خدای تعالی چنین زنی را انتخاب میکند؟ بنابراین ما معتقدیم که این روایت درستی نیست، با اصولی که اون اصول را در پرتو آیات و پرتو احادیث خدمت شما عرض کردم و تلاوت کردم، با این اصول هم خانی ندارد. بنابراین ما میگیم که این داستان نکاح یوسف و زلیخا اساسی ندارد، درست نیست، غلط هست. اگر در تفسیری آمده، خب مفسر هم نقل میکنه از اسرائیلیات، هم اشتباه است. اگر در فیلمی آمده، هم از تاریخ آورده، هم اشتباه است. واقعیت اینه، والله اعلم. بعد از این یوسف علیه السلام پدر را، برادران را جای داد و سالها در کنار یوسف زندگی کردند. حالا بعد از اون چی بود؟ قرآن چون مقصود نیستند، قرآن از اون بخش ذکر نمی کند. در پایان وقتی که وفات یوسف، بالاخره حضرت یعقوب علیه السلام همینجا در مصر وفات کرد، اما وصیت کرد مرا به کنعان ببرید، به شام ببرید، دفن بکنید. یوسف با ارکان سلطنت، با همه برادران یعقوب علیه السلام را بردن به شام دفن کردند. اما زمانی که وقت وفات خود یوسف علیه السلام آمد، در پایان عمر مناجاتی داشت. الله عزوجل این مناجات یوسف را اینجا برای من و شما نقل کرده که ما هم همیشه این گونه با ربمون مناجات داشته باشیم. الله می فرماید: رب قد آتیتنی من الملک. یوسف گفت بار الها به من پادشاهی دادی، نعمت ظاهری دادی، و علمتنی من تأویل الاحادیث، هم نعمت باطنی دادی، نعمت روحانی دادی. به من علم تعبیر خواب دادی، یا علم نبوت دادی، یا علم عواقب امور. این را 3 تفسیر کرده بودم قبلا، همو هر 3 تفسیر. فاطر السماوات والارض، اینجا حرف ندا مقدر است، یعنی یا فاطر السماوات، ای خالق آسمان ها و زمین، انت ولی فی الدنیا والآخرة، تو هستی ولی من، حامی من، ناصر من در دنیا و آخرت تویی. توفنی مسلما و الحقنی بالصالحین، مرا مسلمان بمیران، وقتی که از این دنیا برم با مسلمانی برم. و الحقنی بالصالحین، مرا بصالحین ملحق بگردان، بصالحین برسان، با اونها حشر و نشر بگردان. این دعای یوسف است، یعنی دعای حسن خاتمه. یکی از مسائل و مباحثی که ما همیشه باید دغدغه داشته باشیم، خاتمه باید باشد، حسن خاتمه باید باشد. برای خاتمه من زیاد دعا بکنیم. لذا یوسف علیه السلام این دعا را کردند و این دعا دعای جامعی هست. حضرت استاد رحمت الله علیه، حضرت استاد مولانا جاجروی ما را توصیه می کردند، می گفتند این دعا را زیاد بخوانید. فاطر السماوات والارض، از اینجا انت ولی فی الدنیا والآخرة توفنی مسلما و الحقنی بالصالحین. ایشون میگفت، حضرت استاد میگفت که مرشد من مولانا حالی جوی رحمت الله علیه مرا توصیه کرده که من زیاد بخوانم
و من گواهی میدهم. خودشون گفت مرشدم وقتی که وفات کرد آخرین لحظات من بر بالینش بودم، همین آیه را خواند و وفات کرد. استاد میفرمود. و باز به نقل از همسر استاد که همسرشون آدم وفات کرده، الله همه را غریق رحمت کند، وقتی که استاد بزرگوار حضرت علامه جاجروی وفات کردند، همسر ایشون برای طلاب و برای علما گفته بود که ایشون آخرین لحظات بعد از نماز مغرب بردند، حالش بد شد، سر نماز حالش بد شد، بردن خانه، همونجا در خانه روی تخت نشسته بود، به سجده افتاد، همین آیه را 3 بار خواند و وفات کرد. لذا انسان معلوم میشه این دو مورد هستن که اخبار و سندهای موثقی هست که کسانی که خواندن خاتمه اونها را الله با ایمان میکنه. چرا نکند؟ وقتی که از ته دل با صمیم قلب با خلوص از پروردگار بخوای که خدایا من میخوام بمیرم و از این دنیا هر وقت برم من تابع احکام تو باشم، من تسلیم برای ذات تو باشم. توفنی مسلم معنیش اینه، میخوام که تسلیم برای ذات تو باشم، میخوام از حزب تو باشم، از گروه تو باشم، معنیش اینه، تسلیم تو باشم و با صالحین و بندگان خاصت ملحق بشم. و کسی از صمیم قلب از خدا بخواد اون چیزی را که خود خدا هم میخواد ما مسلمان واقعی باشیم، خدا قرار میده، خدا دعا را قبول میکنه. لذا هر دعایی هر وقت این را مناجات کنید با ربتون، انشاءالله حسن خاتمه میشه. بعد از اینکه داستان یوسف علیه السلام تمام شد، حالا چند نکته در پایان سوره ما میخوانیم. این نکات برداشت ها هستند. اولین برداشت اینه که تو ای محمد صلی الله علیه و سلم واقعا پیامبر خدا هستی. اثبات رسالت، اثبات رسالت. چرا؟ چون که سوال کردند که جریان چی بود که بنی اسرائیل از شام به مصر آمدند؟ در جواب کل داستان گفته شد. پیغمبری که نه تاریخ خوانده نه از گذشتگان خبر داره، در یک منطقه محدود مکه بوده و اصلا از مکه خارج هم نشده، نه کتاب دیده، حتی و ما کنت تخطه بیمینک، یک کلمه با دستش نمیتونه بنویسه. این پیامبر وقتی که چنین اخباری را بیان میکنه، از اول تا آخر دقیق تمام داستان را من و عن بیان میکنه، پس این چه دلیلی هست؟ بغیر از اینکه با عالم وحی در ارتباط است میتونه دلیلی دیگه داشته باشه؟ لذا الله تعالی بعد از اینکه این داستان تمام میشه برای رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم از این داستان و از کل این جریان استدلال میگیرد. ذالک من انباء الغیب نوحیه الیک، این از اخبار غیب هست، از خبرهایی هست که اینها را شما ندیدید، غائب هستند شما، اما شما از کجا خبر داری؟ نوحیه الیک، ما به سوی تو وحی میکنیم. حتی اون جایی که برادران با خودشون مشوره کردند، جلسه خصوصی تشکیل دادند، اونجا مگر رسول الله بوده؟ حتی یعقوب از اون جلسه خبر ندارد، ولی خدا اینجا به رسولش خبر داد. و ما کنت لدیهم اذ اجمعوا امرهم، نبودی پیش اونها وقتی که اونها امرشان را با هم اجماع کردن، یعنی با هم اتفاق نظر کردن، به جنبندی رسیدن که چیکار بکنن. و هم یمکرون، و آن زمانی که اونها چی؟ توطئه میکردن. تو اونجا نبودی ولی الان داری از توطئه اونها میگی. کی به تو گفته؟ الله گفته. پس این دلیل ارتباطت با الله هست، دلیل ارتباطت با عالم وحی هست، دلیل حقانیت و رسالت تو هست ای محمد صلی الله علیه وسلم. خب این یک نکته. حالا که اثبات شد واقعا رسول خداست، کل داستان را الله تعالی از طریق وحی به پیغمبر اعلام کرد، پیغمبر هم برای همگان خواند، مشرکین مکه هم با خبر شدن که جریان چی بود. حالا وقتی که رسول الله سوره را خواند، داستان را خواند، تمام شد، رسول الله چه انتظاری دارد؟ انتظار دارد که اینهایی که سوال کردند و میخواستند بدون واقعیت را، الان واقعیت را دانست، الان ایمان بیارند.
منتظر بود که ابو جهل میگه اشهد ان لا اله الا الله، اون دیگری میگه، اون دیگری، هیچ خبری نشد، هیچ که ایمان نیاورد. مغموم شد، پریشان شد. الله تعالی تسلی داد و ما اکثر الناس، اکثر مردم نیستن ولو حرست، گرچه شما حریص باشید به مؤمنین، مؤمن نیستند، ایمان نمیارند. شما نگران نباش، اینکه ایمان نمیآورند خدا اینها را محروم کرده. شما وظیفه را انجام بده. شما از اونها مگر اگر ایمان بیاورند شما از اونها پول میگیرید، حقوق میگیرید، شهریه میگیرید. و ما تسألهم علیه من اجر، از اونها هیچ نوع اجری نمیخواهید، نه جانی نه مالی. ان هو الا ذکر للعالمین، نیست این مگر پندی برای همه عالمیان هست، پندی برای همه، یعنی این قرآن. ولی اینها را خدا محروم کرده، اینها از این قرآن بدور هستند. دیگران میان بهره میگیرن ولی اینها بهره نمیگیرن. و کأی من آیت، اینجا خداوند سرزنش میفرماید همین مشرکین را. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم انتظار داشت که این داستان را تعریف کرده دیگه اونها ایمان بیاورند. خداوند میفرماید این یک آیه هست، بیان داستان یک آیه هست. هم این آیه دال بر توحید خداست، همین داستان، و هم دال بر رسالت رسول الله است. هم دلالت میکنه که مدیر، مدبر، متصرف، عالم الغیب، تمام برداشت هایی که ما در طول داستان کردیم فقط خداست. و هم دلالت میکنه که رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول خداست. اما شما نگرانید که اونها ایمان نمی آورند. این یک آیه چندین آیه روزانه میبینند و ایمان نمی آورند. آیات چیه؟ همین آیاتی که هر روز ما میبینیم. این خورشید با این عظمت، این ماه، این ستاره ها، این نظام شمسی که از هزاران سال هست این نظام برا افتاده، نه فرسوده میشه، نه کهنه میشه، نه خراب میشه. شما در ماشین هایی که درست میکنید و نظامی که خود شما درست میکنید، یک کارخانه را به راه میاندازید، 20 سال 30 سال کار میکنه، بعدا فرسوده میشه، دستگاهایش از کار میفته. یه ماشینی را شما یه جای میبرید، خلاصه تو راه خراب میشه، اون کار شما چی میشه؟ مختل میشه، کارخانه شما تعطیل میشه. اما این کارخانه که رب به راه انداخته که هر روز در ساعت خاصی خورشید طلوع میکند، غروب میکند، برای تمام جهانیان روز آغاز میشه، شب درست میشه. منافع در روز برایشون هست، منافع در شب، که اینا رو به تفصیل شما در قرآن خواندید. این نظام تا حالا تعطیل نشده، یک روز هم لنگ نشد، یک روز هم نشد که بگن خورشید امروز مریضه، امروز استراحت داره، امروز خرابه. این چه ذاتی هست که این نظام دقیق را به این صورت اداره میکنه؟ این آیه مگه آیات کمی هستند؟ این کار مگه کار لات و عزی است؟ این کار امام و نبی و ولی هست؟ این کار الله است. الله میفرماید این آیات را میبینند اما چشم بسته و گوش بسته از کنار این آیات میگذرند به توحید، بازم ایمان نمیآورند. تنها این آیه و این داستان یوسف نیست، آیات زیادی هست. الله میفرماید و کأی من آیه، چقدر از نشانات توحید هست، از نشانات وحدانیت الله هست. فی السماوات والارض، هم در آسمان ها این آیات هست، هم در زمین هست، این کوه ها، این جنگل ها، این دریاها، اینا که در قرآن شما به تفسیر خواندید. یمرون علیها، از کنار اونها بر اونها مرور میکنند، میگذرند. و هم عنها معرضون، و اینها از اون آیات اعراض کننده هستند، ایمان نمی آورند. اگر ایمانی می آورند ایمانشون توأم با شرک است. میگویند هم خدا اینا را درست کرده عبادتش بکنیم، هم غیر خدا را عبادت کنیم، هم برای خدا صدقه بدیم، هم برای غیر خدا نظر و نیاز بدیم. و ما یؤمن اکثرهم بالله، ایمان نمی آورند اکثر اینها به خدا. چرا؟ میگویند انه الخالق، انه الرازق، خالق و رازق خدا را میدانند، ولی ایمانشون این چنین ایمانی نیست که الا و هم مشرکون، مگر با خدا شریک میسازند. خالق و رازق خدا را میدانند، ولی در کنار اینکه خدا را خالق و رازق میدانند
در عبادت با خدا شریک میدانند، در تصرفات الهی، صفات الهی. مثلا خدا فرزند دهنده است، اون غیر خدا رو میگه فرزند میده. خدا شفا دهنده است، اون غیر خدا رو میگه شفا میده. فلان خاک شفا میده، الیاذ بالله. اینها این آیات را میبینند و اعراض میکنند. و ما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون. حالا خدای تعالی میفرماید اینا که شرک میکنند ایمن نباشند، بیغم نباشند، از عذاب خدا بترسند. افامنوا، آیا ایمن هستند ان تأتیهم غاشیة من عذاب الله، اینکه پیش اونها عذابی بیاد که تحت پوشش قرار بده. غاشیه اون عذابی را میگن که کل جامعه را تحت پوشش قرار میده. آیا اینها از این چنین عذابی ایمن هستند؟ او تأتیهم الساعة بغتة، یا اینکه قیامت ناگهان بیاد و هم لا یشعرون، اصلا اونا نفهمند چطور آمد. هر اتفاقی ممکنه اتفاق بیفته، لذا نباید انسان ایمان باشد. و بعد الله عزوجل به پیغمبرش تسلی میده ای حبیب من، ای نبی من، اینکه اونها ایمان نمی آورند این شما را مایوس نکند. شما این مسیر توحید را، مسیر دعوت الی الله را ادامه بده، هم شما هم پیروان شما. قل هذه سبیلی ادعو الی الله، بگو این هست راه من، این هست مسیر من. مسیر پیغمبر چیه؟ ادعو الی الله، من دعوت میدهم، فرا میخوانم همگان را به سوی الله، به سوی توحید الله، به سوی ایمان، به سوی یگانگی خدا. اما ببینید روش پیغمبر خیلی مهم است. شما دعوتگران روش رسول الله را داشته باشید. علی بصیرت، دعوت من بر اساس بصیرت است. یعنی چه؟ یعنی با بصیرت، با عقل، با منطق باید مسئله را تفهیم کرد. با توپ و تشر نه، با بد و بیراه نه، با لعن و نفرین نه، با سب و شتم نه. حتی خدا میفرماید خدایان اونها را سب و شتم نکنید. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسب الله، اون خدایان را سب و شتم نکنید، بد و بیراه. همیشه در دعوت بنده همیشه عرض میکنم بعضی روش های پرخاشگری و روش های سب و شتم و لعن و نفرین و فتوا صادر کردن و کافر و مشرک و فلان و فلان، بالاخره طرف را چیکار میکند؟ بدتر میزند، دور میکند. روش انبیا ناصحانه هست، خیرخواهانه هست. حتی به انبیا وقتی که بد و بیراه گفتن جواب ندادند. ادفع بالتی هی احسن، یعنی اگر کسی بد کرد، به شخص تو حمله کرد، به شخصت توهین کرد، تو با اخلاق خوش جوابش بده، چون هدفت شخصیت خودت نیست، هدفت آشنایی با خدایت هست. لذا به روش خوب، به روش اخلاق کریمانه او را توجیه کن. عزیز، این که شما میگه راهش نیست، بیا از نظر عقل و منطق با هم بحث کنیم. علا بصیرت معناش اینه بیان و حجت واضحت غیر عمیا، یعنی با بیان و حجت واضح، نه حجت کور، شفاف واضح، دلائل منطقی. بگو این روش من است، انا و من اتبعنی، من و هر کسی تابع من است. هر کسی تابع رسول الله است باید با بصیرت، با عقل و درایت. و سبحان الله و ما انا من المشرکین، این نتیجه دعوت است که پاکی خدا بشه. سبحان الله یعنی خدا از شریک پاکه، از فرزند پاکه، از همسر پاکه، از عیب پاکه. و ما انا من المشرکین، من هیچ وقتی از اوقات شرک نمی کنم. حالا الله تعالی می فرماید برای این مهم ما قبل از شما هم پیغمبرانی را فرستادیم. بحث اینه که پیغمبران که آمدند نصرت الهی هم برای اونها آمد، ولی دیر آمد. شما عجله نکنید. خدای عزوجل در هر کاری یک مرحله ای را در نظر دارد. اگر مقدار دیر میشه عجول نباشید، صبور باشید.
لذا الله می فرماید و ما ارسلنا من قبلک، ما نفرستادیم قبل از شما الا رجالا، مگر مردانی را به عنوان پیغمبر. از اینجا علما نوشتن زن فرستاده نشده، جن فرستاده نشده، فرشته فرستاده نشده. این کلمه رجال هر ستاره نفی میکنه. بالاخره زن محدودیت هایی داره. زن را الله عزوجل چنان گوهر ارزشمندی پیدا کرده و گوهر نایابی که هر جا نمیتونه خودش را نشان بده، به معرض نمایش بگذارد. ضمن اون جایگاهش، و بعضی میگه این ظلم بزن، ظلم نیست، این مقامه، این ارزشه. ظلم اینه که بلا نسبت مثل یک دستمال کاغذی هر کسی مصرفش بکنه، برای هر رستورانی، برای هر نمیدونم مسافرخانه‌ای، برای هر هواپیمایی، برای هر بنگاه معاملاتی اون را به عنوان دکور استفاده بکنند که جلب مشتری بکنه. این ظلمه، این جایگاهش رعایت نشده. آله تبلیغاتی نیست، جایگاهش بالاتر از این است. جایگاهش جایگاه انسانی، جایگاه رفیع انسانی هست. یک چیزی که گوهر و ارزشمند باشه اون بالاخره هر جا ظاهر نشه، چون خدای عزوجل به او ویژگی هایی داده، ظرافت هایی داده که خیلی ها هستن مریضن، هیزن، سوء استفاده می کنند. لذا این سه قشر، زن و فرشته و جن، پیغمبر نشدن الا رجالا نوحی الیهم، ما به سوی اونها وحی می کردیم من اهل القرى، اهل قرى، اهل شهرها، روستاها. حالا برند اینها، این اهل مکه که باور ندارن، ببینن نتیجه تبلیغ انبیا چی شد. کسانی که گوش به حرف نبودن چه کار شدن، نتیجهشون چی شد؟ اطراف همین مکه قوم لوط هست، قوم ثمود هست، قوم شعیب هست. وقتی در مسیر شام میرفت همین اقوام بودند، آثار به جا ماندهشون. الله می فرماید افلم یسیروا فی الارض، آیا این اهل مکه سیر نمی کنند در زمین؟ فینظروا کیف کان عاقبت الذین من قبلهم، تا ببینند چگونه شد انجام و عاقبت کسانی که قبل از اینها بودند. بالاخره انجام اونها را ببینند. این در دنیاست. در دنیا خداوند خاصان خودش را موفقیت و ظفر داد، دشمنان خودش را نابود کرد. ولدار الاخرة خیر للذین اتقوا، البته که دار آخرت، سرای آخرت بهتر است برای متقیان، برای پرهیزگاران. افلا تعقلون، آیا شما خرد ندارید؟ فکر نمی کنید؟ درک نمی کنید؟ حتی اذا استیأس الرسل، این مربوط به اون و ما ارسلنا من قبلک الا رجالا. در وسط آمد که مردم برند عذاب اقوام گذشته را ببینند. حتی اذا استیأس الرسل، پیامبران تبلیغ کردند تا زمانی که اصلا ناامید شدند از چی؟ از ایمان قوم. و ظنوا انهم قد کذبوا، و فکر کردند که آنان دروغ گفته شدند. کی فکر کرد؟ این فاعل ظنوا که هست، کذبوا نائب فاعلش چی هست؟ در این رابطه اختلاف است. بعضی میگویند که و ظنوا، مردم مخاطبان انبیا، یعنی عذاب اینقدر تأخیر شد که اونا فکر کردن که انهم قد کذبوا، اونها از جانب انبیا دروغ گفته شدند. الیاذ بالله، این پیغمبران بهشون دروغ گفتند. اصلا خبری نیست عذاب، خبری از عذاب نیست. یعنی اینقدر عذاب دیر شد که اونا مطمئن شدن عذابی نیست. یهو جاءهم نصرنا، نصرت آمد، یاری آمد، خاصان را خدا نجات داد و بقیه را چی کرد؟ عذاب داد. اما بعضی گفتم و ظنوا انهم، یعنی عذاب اینقدر با تأخیر آمد که انبیا فکر کردن، ظنوا، انبیا فکر کردن که انهم قد کذبوا، یک قرائتی هست، از جانب ملت دارند کم کم تکذیب میشند.
ملت به اون انبیا میگن که شما مگه نگفتید عذاب؟ کجا شد عذاب؟ نیست عذاب. دیگه ما را از این به بعد دارن تکذیب میکنند. اینقدر عذاب دیر آمد. الله میفرماید یعنی به آخر خط رسیدند. یأس کم کم داشت حاکم میشد. جاءهم نصرنا، یاری ما آمد، نصرت ما آمد. ما چیکار میکردیم؟ فنجی من نشاء، هر کسی را که ما میخواستیم یعنی انبیا را و پیروانشان را نجات میدادیم. ولا یرد بأسنا عن القوم المجرمین، عذاب ما برو برگشت نداشت از قومی که جرایم پیشه بود. مشرکین جلاله نوشته یعنی مجرمان و مشرکان همه هلاک شدند. بالاخره در پایان داستان الله میفرماید این نوع داستان ها، داستان انبیا، امم سابقه، باید درس باشد، عبرت باشد، آموزنده باشد. نکات آموزنده باید شما از این داستان ها برداشت بکنید. یک مطلبی که خدمت شما عرض بکنم، کسانی اگر ترجمه بلدند، داستان بلدند، داستان این انبیا را باید در آیات تدبر بکنند، بیندیشند. وقتی که تدبر بکنند خدای عزوجل اون نکات را خود به خود به اونها الهام میکند، به ذهنشون القا میکند. الله میفرماید لقد کان فی قصصهم عبرة لأولی الالباب، همانا در داستان انبیا درس هست، عبرت هست، اما برای عاقلان عبرت هست. اون بیخردان اون فکر میکنه یک داستان عاشق و معشوق بود و تمام، اما عاقلان نه، اونا کل درس ها و نکات ایمانی، نکات توحیدی، نکات عملی، نکات اخلاقی، تمام نکات را از این نوع داستان ها برداشت میکنه. ما کان حدیثا یفترا. حالا الله تعالی درباره این قرآن میگه، ببین قرآن به چه زیبایی اینها را بیان میفرماید. ما کان حدیثا یفترا، این سخنی نیست که افترا بشه، درست کرده بشه، ولکن تصدیق الذی بین یدیه، اما این کتاب کتابی هست تایید کننده تمام کتاب های گذشته هست. یکی از دلایل حقانیت قرآن اینه که هماهنگ است با تورات و انجیل، موافق تورات و انجیل هست. در همون زمینه است مطالب قرآن با مطالب تورات و انجیل هیچ نوع تضادی ندارد. هم مطالب ایمانیش، هم مطالب اخلاقیش، هم مطالبش درباره قیامت، درباره انبیاء گذشته، همه یکی هستند. و تفصیل کل شیء، و این کتاب، این قرآن هر چیز را قشنگ توضیح داده. تفصیل به معنی توضیح، روشن، هر چیز را روشن کرده، واضح کرده. و هدن، و این قرآن هدایت است، هدایت است علما. یعنی کسی واقعا دنبال هدایت است، نرود دنبال کتاب های 1001 شب، داستان های 1001 شب، یا کلیله و دمنه، یا مثلا فلان. بعضی جاها هستن به جای اینکه حتی علما، خب بعضی ها اسمشون عالم هست، از قرآن زیاد اطلاع ندارند، میریم میبینیم که صدها نفر را جمع میکنه، حالا یه داستانی برایشون میخونند از یک کتابی که این کتاب ضعیفه، داستانش هم ضعیف. مردم اینها رو نوشتن، هست هر تر و خشکی تویشون هست. همین تو شهر خود ما کتاب داستان به نام کتاب هایی که داستان های اولیاء هستند چاپ شدند، و چنین مبالغه و چنین از کنم زیادگویی های تو این کتاب هست که العیاذ بالله با عقاید توحیدی که از قرآن میگیریم اصلا همخوانی ندارد. یه داستانی مثلا میاره که نتیجه اون داستان اینه که یک ولی کامل، یک پیر کامل، هم مشکل کشاست، هم حاجت رواست. اگر تو دریا هستی فریاد بزن کمکت میکنه، اگر تو جنگل هستی فریاد بزن. حاصل داستان همینه. این درس لازم میگیری. خیلی ها هستن که این نوع کتاب ها را با هم دیگه تکرار میکنن، مذاکره میکنن، و همین اعتقاد، همین باور
در ذهنشون قرار میگیرد. پس هدایت را از قرآن بگیرید، از جای دیگه نگیرید. حتی از کتابی که من ملا نوشتم هم بالاخره شاید اونجا من بسیاری از مسائل شخصی خودم را و نظرات شخصیم را نوشتم، اما قرآن نه. قرآن دقیق و هدایت است. و بعض وقتی که به قرآن عمل کردید و رحمت خدا بر شما میبارد، زندگی شما پر رحمت و سکون میشه. اما این هدایت و رحمت برای کی هست؟ نه برای کسی که اعتقاد نداره، باور نداره. لقوم یؤمنون، برای اون قومی که اونها ایمان میآورند. الله عزوجل به ما توفیق بده که ما در زندگی خودمون استفاده درست از قرآن ببریم. من توصیه میکنم که همیشه هم قرآن را تلاوت کنید، هم به ترجمه های قرآن یا مطالعه بکنید اگر ترجمه قرآن، تفسیر قرآن در خانه دارید، و یا اینکه به این نوارهای ترجمه گوش کنید، دقت کنید. همیشه پیام پروردگار باید آویزه گوش ما باشه، باید زمزمه بشه، تا اینکه بالاخره این هدایتی که قرآن میگه، این تقوایی که قرآن میگه که تقوا را قرآن ایجاد میکنه، این به مرور زمان در زندگی ما ایجاد بشه. الله توفیق عمل بده.